میخوام ازت تصور کنی زندگی رو بدون حروف و اعداد. صبح که از خواب بیدار میشی و ساعتتو میبینی هیچ عددی روش نیست. گوشیتو چک میکنی، وارد شبکه‌های اجتماعی میشی بدون هیچ حرف و کلمه‌ای. توی شهر قدم میزنی، هیچ ماشینی پلاک نداره، هیچ تابلوی راهنمایی نیست، مغازه‌های جسمی ندارن. به دنیای بدون تایپ و حروف خوش اومدی. حالا ازت میخوام به تمام حروف و اعدادی که در طول روز میبینی دقت کن. پشت تک تک اینا یه طراح حروف و تایپوگرافر هست. ما اینجا در تایپ و تاک قرار نیست از حروف صحبت کنیم. قرار از طراحای حروف بگیم و اونا رو بیشتر بشناسیم. کسایی که با ما و اطراف ما زندگی میکنن و معمولا به کارهاشون شناخته میشن، اما کمتر کسی از زندگی و نوکارشون با خبر. به فصل اول تایپ و تاک خوش اومدی. من موقعی که شروع کردم به طراحی سنم خیلی کم بود. سوالهایی که از من می‌پرسیدن میرفتم دنبالش. در نهایت این شد که من پژوهش رو انتخاب کردم برای جواب دادن به سوال خودم باید یه کاری بکنم. هفته تایپ هم اومد، واقعا خیلی سخته، خیلی چالش داره. وقتی واردش میشی میبینی همه داره در و دیوار میاد. بودم که عجب کاری کردم، داشتم زندگی میکردم، هیچ فعالیتی تو حوزه تایپ دیگه نداشتم. حتی حالا مثلا تجربه هایی که داشتم و اینها یه حالت اینطوری بود که من دیگه تو این فضا نمیخوام باشم. اون طراح تایپ بودنم در کنار پژوهشگر بودنم این باید با هم باشه، نمیتونم یکیشو انتخاب بکنم. باید از سرچشمه اصلی سیراب کنن خودشونه و خوشنویسی میتونه اون سرچشمه اصلی باشه. بذار اینو زمان میبره که همه باورت بکنن که آها تو واقعا نیت هم افزاییه، واقعا نیت رشده. مخاطب چی میخواد، منتظر چیه، این چیزی که من دارم فکر میکنم واقعی، یعنی که فقط تصور منه که بقیه اینو میخوان. من این شکلی دسته‌بندی میکنم، با آدمای مختلفی کار میکنم. به جای اینکه تاریخ بزنم چه اتفاقی افتاده، اون آدمی هم که کمک کرده توی دیزاین مینویسم که ثبت بشه. سلام، خوش اومدید به تایپ و تاک. مهمون امروزمون طراح فونت، پژوهشگر و بنیانگذار هفته تایپ تهران. بریم تو ببینیم چه خبره. لیتس گو. سلام. سلام. احوال شما خوبی؟ سلام. مجید عزیز. شما خوش اومدین به تایپ و تاک. سلام. چطوره؟ شما کجا اینجا؟ آره تصادفی اتفاقی. میکروفون چطوری وصل شده بهشون؟ آره نازل شد. نازل شدی. حالا احوال چطوره؟ عالی. همیشه خوب پیش میره؟ آره. از این طرفا من میکروفون به شما وصل کنم. صدا متشکرم. شما داشته باشین. آها برو بریم. خیلی ممنون. از این طرفا ما اومده بودیم که به هوای اینکه ما سالن ممیز رو داریم برای دومین رویداد هفته تایپ تهران، اومدیم یه بررسی بکنیم که اصلا کجا چه کارهایی رو بذاریم و چند تا کار جا میشه و یه اندازه‌گیری‌هایی هم داشته باشیم که اصلا ببینیم چجوری می‌خوایم اجراش کنیم. لیبل و پوستر و موقعیت داستان آره. چی کجا باشه. آره هفته تایپ تهران رو داریم. ما با ما در خدمت شماییم و این تصویر می‌گیریم و گپ می‌زنیم. عالی. بسیار بریم اون و من فکر میکنم ما اگر اینجا اونو داشته باشیم آره هم فضای دور بازتره که بخوان عکاسی کنن و یادگاری بگیرن. آره. بهتر از اون یکی هست، اون دوتا سالن خیلی کوچیک‌تره. ضمن اینکه این کار رو باید با یه فاصله منطقی مثلا فکر نمی کنم دیگه دوتا رو هم مثل پارسال باشه. همون بستگی داره، نمیدونم امسال چقدر دوست دارست. بخشای نمایشگاهتون چطوری هست؟ برای چه کاری رو نمایش بدیم؟ ما یه بخش کارهای حرفه‌ای داریم، یه بخش تجربی. اون تا داستان اینطوریه که بخش حرفه‌ایمون این شکلیه که کارهایی که منتشر شدن، یعنی اینطوری نیست که آدم‌های حرفه‌ای و چیز باشن که مثلا کسی که حرفه‌ای داره کار میکنه، منظور نیست. این شکلی نامگذاریش کردیم، ولی موضوع حرفه‌ای اینه که کسی که کاری که منتشر شده و داره، اگه مثلا حالا یه سفارش دهنده داشته یا به صورت عمومی منتشرش کرده. بخش تجربه کسی که هنوز نرسیده که همچین کاری رو انجام بده، یا تو صف انتظاره یا هنوز یه چند قدمی مونده که همچین کاری می‌کنه. می‌خوایم که این شکلی تو صف انتظار نباشه، زودتر نشونش بده، تو این حوزه دیده بشه. تجربه اینطوری برداشت میشه که خب بین آماتور و حرفه‌ای موجوده. نه اصلا اینطوری نیست.
قطعا اینطوریه که هنوز منتشرش نکرده، میشه خودش مونده و اینجا یه فرصتی ساختیم که حتی آثاری هم که منتشر نشدن یه فرصتی باشه که دیده بشن، در نهایت هم که توی نمایشگاه دیده بشن، توی کتاب هم چاپ بشه و از بینشون یه سری آثار برگزیده داریم که جایزه داده میشه و جایزه‌اش هم مثل پارسال دقیقاً که آره منتشر میشن. میخوام برای اون دسته از کسایی که میان ببینن براشون اون جذابیت رو داشته باشه، ولی خب یه چیزی ما میخوایم از تاریخ این کار یه سری چیزا نمایش بدیم، به خاطر همین دنبال یه فضای فیزیکال هم بودم برای اینکه بتونیم این کار رو انجام بدیم. به نظرم جواب میده، یعنی همین کفایت میکنه کل این چه بخش تجربی فقط کفایت میکنه. حرفه‌ای من می‌بینم کمتر هم سالونا رو بعد بزنیم. خیلی خوب. میخوایم اون برم بریم سر ببینیم. این سوالم ازتون بپرسم جوابش بدیم که الان مردادیم هفته که برگزار شد. قرار آذر ماه برگزار بشه، هفته اول آذر. الان دارید مقدمات کنش. ما ترجیحمون اینه که هر چیزی زودتر انجام بشه که خیالمون راحت بشه، مطمئن بشیم از این سری کارا که به لحظه آخر نرسه. چون پارسال مثلا یه سری کارامون به لحظه آخر که رسید خیلی عجله‌ای شد. تجربه کردیم که تا وقتی میتونیم بیایم خانه بیایم سریع انجام بدیم و یادداشت داشته باشیم و همه رو مثلا جمع‌آوری داشته باشیم که مثلا الان نمیذارم شروع به خاطر اینکه یه نمایشگاه دیگه آره نمایشگاه باحالی هم هست. خیلی خوبه. این جریان شیرای دنبالا و دون پایینه میدونی چیه؟ قدیما که میخواستن به مثلا ایلهای بختیاری و اینا میخواستن به خواستگار جواب مثبت بدن، براش یه شیر میبافتن، اگر دومش بالا بود جواب مثبت بود، اگر دوم پایین بود جواب اون خانواده دختر منفی بود. الان مثلا شما البته نمیدونم چرا ببره دومش اینم دومش پایینه، ولی این تک شیرها داستانش توی فرهنگ ایرانی این شکلیه. خیلی برای خودم جالب بود. یه فرش میبافتن تا جواب بدن. بنده خدا اونی که صبر می‌کرد جواب میده. ولی یه فرش بهش میرسید. حتی اگه می‌خواسته نه بگه یه نه جالب نفیس جذبه یه نه نفیس بهشون میداد. ببین مجید اینجا هم از اینا داره ها. یعنی اینجا ما میتونیم یه چیز آویزون بکنیم. توی حاشیه است. اونجا توی مرکز بود. اینجا تو حاشیه است. اینو باید با مسئول گالریش صحبت بکنیم ببینیم اینجا اجازه میده این کارو. ولی یه سری چیزا هم گفتن در لیبل فکر کنم اینجا جواب نمیده، خیلی شلوغه کاشش. آره من فکر کردم رنگش مثل اون یکی گالریا کفش و نورش هم اینجا باید حواسمون باشه چون دیوارات تیره است. باید نورش هم در نظر هر چیزی رو نمیشه نمایش داد. مثلا اینجا برای ویدیو پروژکشن به نظرم گزینه خوبی باشه. اینجا یک کانسپتی یه ستاپی بچینیم، حالا یا رو اون دیوار یا رو این دیوار مثلا. چه چالشایی داریم تو کار اجرایی؟ ما می‌خوایم نمایشگاه به بیننده‌ها و بازدیدکننده‌ها خوش بگذره. به خاطر همین صرف این که فقط کار بچینیم نیست، یعنی تلاشمون بر اینه که یه کاری بکنیم که وقتی اومدن حال کنن، فقط کار نبینن، یه خاطره هم براشون ساخته بشه. نمیدونم چقدر توش موفق بودیم سال گذشته، ولی تصاویری که منتشر میشد از اون حروف سوربیای بزرگی که ساخته بودیم و تصاویری که گرفته بودن به نظرم اومد که راهو درست رفتیم. امسال هم در پی حالا نه اون ایده، یه ایده دیگه است، ولی خب ببینیم چه جوری میشه. الان هم اومدیم بسنجیم ببینیم چه امکاناتی داریم. جالب اینکه به مدیوم دیوار صرفا و چسبوندن کار روی دیوار فکر می‌کنیم مثلا یه ارزش افزوده است. آره میخوام هی گسترش بشه. آره ببینیم یکی این که خب قطعا بودجه خیلی مهمه. بعد مدیر هنریمون رو قشنگ گفتیم که هر چی آزادی هر کاری می‌خوای بکنی، حالا فعلا ببینیم تا کجا پیش میریم. در نهایت هم ببینیم که چه دیگه اون خروجیه چجوری چقدر میتونی بسازیش. بعضی چیزا میشه خیلی راحت‌تر ساخت، بعضی چیزا خب هزینه برتره یا زمان طولانی می‌خواد. نگران نیست، من قشنگ اون بخش اصلا به من رفته، یعنی من بخش قبل از چیز نمایشگاه ساخت و ساز با من همه رو می‌سازم. آره خیال راحت. کار داریم اینجا نه دیگه باید یه گفتگویی با مدیریت بکنیم و همه چی رو فیکس بکنیم و دیوارا رو زدیم اگه بخوایم دو تا رو هم باشه چقدر تو چه فاصله باشه و فاصله ها چقدر باشه و چند تا کار جا میشه تقریبا طبق تجربه که قبلا داشتیم که این دو تا سالن رو شاید بذاریم برای هم بخش حرفه‌ایمون
اون بخش باشه برای بخش تجربی، حالا یا شاید برعکس. من دوست دارم از این فرصتی استفاده بکنم برای تبلیغ این فضایی که میتونه برای مخاطبمون یه فرصت باشه برای دیده شدن. یکم اینجا یکم اونجا شلوغ شد. مخاطبین این رویداد میتونن اسپانسرهای ما هم باشن، یعنی حامیان، چه توی برگزاری چه تو موارد مادی و مالیش. یه فرصتیه برای دو طرف، ما خدمت بهتری برسونیم، اونا هم یه فرصتی برای دیده شدن توی جامعه متخصصین. خب کم پیش میاد که یه ایونتی باشه تمام طراحا توش جمع باشن، همه تو حوزه تایپ فیس باشن و این یه فرصت جذابه. شمایی که دارید این ویدیو رو نگاه میکنین دعوتم اینه که به این فرصت نگاه بکنید. البته بر ما هم یه فرصته، ولی خب میتونه خیلی جذاب باشه برای دو طرف. ما آماده ایم برای هر گونه مذاکره. فعلا سال یه بار آره فعلا رو سال یه بار حساب کردیم، مگر اینکه یه سری برنامه جانبی داریم برنامه‌ریزی می‌کنیم براش که یه ذره زمان بر میشه، شاید 2 سالانش کنیم که هم آرشیو فونتمون برسه، چون فونت اینطوریه که خیلی هر سال تولید نمیشه، همینطوری بتونیم نمایشگاه رو داشته باشیم هر سال، همین که به اون کارمون هم برسیم که در طول سال داره انجام میشه غنی‌تر بشه، به این نتیجه برسه و نتیجهشو بریم تو نمایشگاه نشون بدیم. بینال هفته تایپ طرف تبدیل به بینال شه 2 سالانه بشه. شک نکنید. من میگم شاید، مجید خیلی اینطوری اصرار داره که حتما امیدوارم اتفاقی خیلی خوبه بیفته برام. یعنی آنچه هر سال برمی‌داره به نفع ما، واسه 2 سال یه بار که من بیشتر صبر داشته دارم. مرسی. ممنون از صحبت قبلش. خب مرسی عاطفه جان از اینکه به تایپ و تاک اومدی. حال احوال چطوره؟ فدای شما. مرسی ازت. عالی، همه چی خوب. خوبه؟ خدا رو شکر. ما معمولا از مهمونامون میپرسیم که بهمون بگن که از عقبه و گذشتهشون چی شد که به اینجا رسیدن و الان صندلی تایپ و تاک نشستن. یه ذره طولانیه ولی سعی میکنم که خلاصه بگم. برای من اینکه اصلا چی شد وارد این فضا شدن، اینطوری بود که من اصلا داشتم تجربی میخوندم، خانم دکتر خانواده بودم. بعد اصلا اینطوری بود که قراره بری و دکتر بشی و اینها، بعد اصلا موافق هنر هم نبودم، ولی اصرارای من باعث شد که به این راضی شدم پس باید یه دانشگاه خوب قبول شی اگه میخوای بری هنر. که دیگه خوندم و دانشگاه تهران هنر زیبا قبول شدم و یکی از نقطه عطف‌های حوزه فعالیت‌های کاری من همین هنرهای زیبا بود. من اصلا هیچی در مورد گرافیک نمی‌دونستم، در مورد ارتباط تصویری نمی‌دونستم. اومدم شروع کردم تمام حوزه‌های مختلف رو آزمایش کردن و توی هر کدوم مثلا ببینم کدوم برام جذابه، تا رسیدیم به خوشنویسی و طراحی حروف 1 و 2 و 3 که واقع جباری داشتیم. ایشون هم قدم به قدم به ما رو آشتی دادن با حروف و برای من خیلی جذاب شد از این نظر که حروف کاملا یک فضای خیلی انتزاعی سیاه و سفید بود، بعد هیچ عنصر بصری دیگری توش نیست که بخوام ازش استفاده کنیم که جذابیت خلق کنیم، اصلا هم لازم نیست که جذاب باشه، باید بیشتر خونده بشه و یک سری حالت مهندسی داره و اینا هی منو داشت جذب می‌کرد بخوش که در نهایت هم شد پروژه پایان نامم فوند شد. بعدش رفتم مدرسه ویژه، اونجا کلاس اونجا شرکت کردم. باز نقطه عطف بعدی توی فعالیت‌های من مدرسه ویژه بود، مخصوصاً که یک فرصتی بود من با آدم‌های خیلی حرفه‌ای آشنا شدم. الان با هم دوستیم، همکاریم و اون آشنایی از اونجا شکل با هم رشد کردیم. جالب. چه سالیه این ماجرا که تعریف کردم؟ برمیگرده سال 90 فکر می‌کنم. آره. هنرهای زیبا چه سالی بود؟ ورودیه؟
من ورودی 87 هنر زیبا. بسیار. آره. بعد از اون هم که خب ارشدم رو خوندم تو هنر زیبا که باز دوباره پروژه فونت داشتم و در نهایت اینکه تدریس دانشگاه کردم. اما دقیقا سال 94 درس من که ارشدم که تموم شد، من تا سال 98 99 هیچ فعالیتی تو حوزه تایپ دیگه نداشتم. کاملا از این فضا اومدم بیرون به خاطر حالا مثلا تجربه هایی که داشتم و اینها. یه حالت اینطوری بود که من دیگه تو این فضا نمیخوام باشم و اینها. تنها چیزی که من رو متصل نگه داشت به فضای تایپ این بود که من توی دانشگاه درس میدادم و آره همین باعث میشه که هر ترم مثلا اونجا بودم و با بچه‌ها سر کار داشتم و پروژه ها رو جلو می‌بردیم و فقط نقطه اتصال من به تایپ همین بود تا اینکه به یه جایی رسید که من کلاً گفتم که میمونم ایران و متعهدانه میمونم، چون میخواستم کلاً بیخیال بشم و برم و اینها و تعهدم هم این بودش که من میخوام که اون چیزی که همیشه غر زدم نسبت بهش توی حوزه که دارم فعالیت میکنم، همیشه گلایم بوده، وایسم و براش ببینم چی کار میتونم بکنم، خودم یه کاری براش انجام بدم و موندم و هر چیو که غر داشتم، یعنی اگه مثلا اینطوری بود که منبع نداریم خب چی کار میتونی براش بکنیم، بعد یه سری کارهای مثلا طراحا جایی نیست با هم جمع بشیم حرف بزنیم چی کار میتونیم براش بکنیم. بعد تا رسید به هفته تایپ که تو همین مسیرم هستم، یعنی دارم تلاش میکنم که باز هر جایی که میتونم و اشتیاق دارم براش میتونم آدم‌های دیگر رو مجذوب بکنم وایسم و براش کاری انجام بدم. چه عالی، چه عالی. مسیر به شدت هیجان انگیزی گذشته و اینکه جواب سوال‌ها رو پیدا کردن خودش اتفاق مثبتیه و به خودسازی حس می‌کنم خیلی کمک می‌کنه. خیلی. من در واقع یه اتفاقی که بر من افتاد این بودش که این قرهامو تبدیل بکنم به شنوایی، یعنی آدم‌ها رو بشنوم، نیازهای حوزم رو بشنوم، بتونم تعامل برقرار بکنم، ببینم چی کار می‌کنیم، یعنی با بقیه صحبت بکنم با هم میتونیم چی کار کنیم و خب توی این مسیر خودم خیلی رشد کردم که وایسم اول خودم بشنوم که خودم دارم چی میگم، قر میزنم، بعد از اون راه پیدا بکنم، بعد با دیگران بتونم ارتباط برقرار کنم. یه طوری بود برای من، اینطوری بودم که خب فریلنسرم، برای خودمم میشینم یه جایی کار میکنم، اصلا به بیرون کاری ندارم، بعد یه جایی دیدم این کار نمیکنه، من هی داره قرام بیشتر میشه، بیام اول خودم بشنوم که چی میخوام، بعد برم در تعامل قرار بگیرم، چاره‌ای براش پیدا کنم. آره دقیقاً. جالبه. میخوام ازت بپرسم اگه برگردی عقب، این مسیر رو ما ازت شنیدیم، چی رو یاد میگیری دوباره؟ خلای چه چیزی رو حس میکنی توی این مسیری که طی کردی؟ شاید یه سری کارا رو زودتر انجام میدم. زمانه فقط مهمه. آره. تسک خاصی نیست که بگی من این تسک رو حتما انجام میدم. من احساس میکنم هر چیزی که برای خود من اتفاق افتاده سر جاش اتفاق افتاده. انگار که مثلا من آماده شدم برای همچین موضوعی که بعد گرفتمش. حتی مثلا الانم میگم که یه سری کاراش از زودتر انجام میدادم ولی باز برمیگردم اینطوریم که نه، این باید این مسیر طی میشد، من میرسیدم به این نقطه، بعد این اتفاق میافتاد که من یه کاری بکنم و اطرافم هم انگار آماده شد برای اینکه من اومدم مثلا یه کاری انجام بدم و بقیه همراه بشن. شاید مثلا زودتر بود این اتفاق نمیافتاد و بعد قرهای من هی بیشتر میشد. جالب. موافق. خیلی هم نظرم باهاتون تو این قضیه. یه سری اتفاقا باید دست به دست هم بده تا تو جای درست و مکان درست قرار بگیری. میخوام ازت که بین طراحی تایپ فیس و پژوهش یه دونه رو انتخاب کن. فقط عاطف محمدی قراره اینو انجام بده. یعنی شدنی نیست واقعا اینکه سوال سختیه میدونم ولی خب من یه گزینه میخوام. منم میخوام وایسم سر حرفم بگم که واقعا برای خود من اینطوری بوده که اون پژوهشه به من کمک کرد که تو دیزاینم یه کاری بکنم و هنوزم داره کمک میکنه. یعنی اگر این نباشه اون داره یه مسیر رو میره و نمیدونم درسته یا غلط، این نباشه پژوهشه خب شاید مثلا، یعنی میدونین من خیلی از پژوهش‌ها رو میخونم که چون پژوهشگر طراح نیست، دیزاینر نیست، مسیری که داره میره با نگاه من فرق داره، چون من یه تجربه کردم تو دیزاین، میدونم که گرفتاری دیزاین الان چیه، پس باید این مسیر رو برم. به خاطر همین میگم اون طراح تایپ بودنم در کنار پژوهشگر بودنم این باید با هم باشه، نمیتونم یکیشو انتخاب بکنم که این یا اون.
پس ما پژوهشگر رو فعلا داشته باشیم. باش مفصل اوکیه. برای خود من نه. جالبه. سوال بعدی سخت‌تر هم میشه. میدونم که تجربه آموزش هم داشتی. قرار باشه بین پژوهش و آموزش حالا انتخاب کنی، کدوم انتخاب؟ این راحت‌تر میتونم جواب بدم مثال قبل. من قطعا پژوهش انتخاب می‌کنم. آره. با اینکه جفتشون خیلی لازمن و الان انقدر اینطوریه که البته خیلی خوشحالم که داره خیلی اتفاقای خوب توی هر جفتشون میفته، ولی برای خود من جذاب‌تر اینه که اون پژوهش رو، چون خیلی دارم به جواب سوال‌ها میرسم و جواب سوال‌های دیگران رو هم دارم پیدا میکنم. این برای من خیلی جذاب‌تره. جالبه که هر دو سوی ماجرا رو داری، یعنی هم پژوهش و هم طراحی و این خیلی میتونه راهگشا باشه برات. این اتفاقی که ماها یه جای خلأش رو حس می‌کنیم که خب من رفرنسی ندارم برای این کاری که دارم انجام میدم. یه کارا رو انجام میدم بعدا میگم مثلا رفرنس بوده براش، مثلا تو یک فضای دیگه فضای دیگه میچرخیدم. میدونم که کار اجرایی می‌کنی، راجبش هم مفصل قراره گپ بزنیم با هم. قرار باشه بین کار اجرایی و طراحی که انتخاب کنی، انتخابت کدومه؟ ببین توی اجرایی کارهایی که تا الان کردم چالشاش خیلی بیشتر بوده. خیلی وقتا به خودم گفتم که بشین همین کار طراحی تو انجام بده تموم شه بره دیگه، مثلا تو این یه کاری بکن، مثلا یه در وقتت رو شاید مثلا صرف چیزای دیگه می‌کنی. برای من هر جفتش جذابه. از اون جایی که یکم وقفه افتاده توی بحث دیزاین و طراحی تایپ، خیلی دوست دارم که برم سراغ اونو همچنان دوباره احیاش کنم، یه ذره به اونم بپردازم. خیلی الان درگیر مسائل کار اجراییم شدم و حتی یه سری کار داوطلبانه یه زمانی دیدم دیگه خیلی داره زیاد میشه، من از خیلی چیزا میمونم. بعد آره شاید مقطعی برگردم مثلا دیزاینرم یه نگاهی بهش بندازم، یه احیا بشه دوباره. الان دلتنگ دیزاینی، ولی اگه قرار باشه انتخاب کنید کار اجرایی انتخاب می‌کنید. من درست متوجه شدم. موافقم باز کامل. کارهای چه دیزاینر یا آرتیستی تو این مسیری که تا الان طی کردی رو تاثیر گذاشت؟ جرقه رو تو ذهنت زده که خیلی نمیتونم اینو جواب بدم چون خیلی تاثیر نگرفتم. من خیلی برمیگردم به اون چیزی که توی خوشنویسیمون داشتیم. میگم مثلا خیلی نگاه هم اینطوریه که برگردم ببینم خوشنویسامون چیکار کردن. حتی اینطوری هم نیستم ببینم یه خوشنویس خاص که دست خط اون رو دنبال کنم. اینطوری هم که یا حتی مثلا یه قلم خاص بگردم توشون که ببینم هر کدوم دارن چه اتفاقی میفته، چه جایگاهی دارن، برای چی طراحی شدن. بعد به این برسم به که آیا میتونم من این رو استفاده بکنم توی دنیای امروز همچنان هست، یا این وقفه رو چجوری گپی که بینشون ایجاد شده که خوشنویسی هنر شد تموم شد رفت کنار و الان فونت داریم و چجوری میشه پرش کرد. اینو بیشتر دارم تا اینکه بگم مثلا تحت تاثیر یک آرتیست قرار گرفتم رفتم جلو. میپذیرم ازت، چون عمدتاً پژوهشگرا باید یه ساید بی‌طرفی داشته باشن که کلی‌تر ببینن موضوع رو و شاید اگه تو دلبند علاقه به یک چیزی داشته باشی تاثیر بذاره رو پژوهشت که شاید اون تحت تاثیر یک سویه میشه نگاه. استثناً از شما به عنوان مهمان اینو میپذیرم که کسی تاثیرگذار نباشه. از طراحی جوان اگه بخوایم کسی رو بهمون معرفی کنیم کسی مد نظرت هست؟ آره من توی دوستای خودم همسن سالای خودم کارهای میلاد داداشزاده و فرشته ایرانشاهی خیلی میپسندم توی تایپوگرافیشون، بخاطر اینکه تنوع خیلی خوبی دارن، بعد اینکه با هم تیمی دارن کار میکنن خیلی جذابه و نتیجهش هم داریم بیرون میبینیم. توی حالا خارج از ایران که توی فضای بین‌المللی، حالا توی فضای طراحی تایپ یا تایپوگرافی عربی باشه، چند وقت پیشم به صورت اتفاقی دیزاینری دیدم که توی فضای خب تایپ عربی و تایپوگرافی عربی بود. برام جالب بود چون مالتی لینگوال داشت کار می‌کرد. اینها رو مچ کردنش رو مثلا نگاه کردم، هویت بصری داشت طراحی می‌کرد. فکر می‌کنم اسمش اگه اشتباه تلفظ نکنم وایل مورکاس. خیلی جالب بود برام. خیلی هم شاید شناخته شده نبود. مثلا نگاه کردم کاراشو، این که عربی رو داره با انگلیسی مچ میکنه این دو تا، چون برای خود من مثلا خیلی سوال بود. نگاه کردم چجوری داره پیش میبره. کارش جالب بود. جالبه. ما همین دغدغه رو معمولا داریم تو دو زبان نویسی. چالش عجیبیه. حالا اسم آرتیستایی که بردین هم زیرنویس میکنیم که بقیه با پیجاشون آشنا شن. و فرشته و میلاد فکر کنم تنها زوج تایپوگرافی فارسی هم هستن، یه جوری که هر دو تایپوگرافی میکنن. آره خیلی جالبه کارشون.
دوست دارم این که با هم دارن کار میکنن خروجی که دارن که مطمئنن این تیمی کار کردنشون داره تاثیر میذاره. قطعا. کویک استودیو عاطف محمدی رو تو سوشال مدیا ما زیاد نمیتونیم پیدا کنیم. کویک استودیو که خیلی بولد و برجسته است. از کویک استودیو بگو برامون چی بوده ماجراش، از کجا شروع شده، چرا اصلا کویک استودیو و این صحبته. توی گفتم من گفتم پای یه تعهدی وایسادم برای اینکه اون قرهان برطرف بشه، یه راه حلی پیدا بکنم. کویک استودیو هم در امتداد همون تصمیم بود. خود من اینطوری بودم که اوکی منابع داره ساخته میشه، خیلی مقاله ها داره نوشته میشه. یه جاهایی مثلا نگاه کردم که چرا مثلا اگه من یک فرصتی رو داشتم که زیر نظر یک استادی کار کردم، با یه سری آدما در ارتباط بودم، یه سری تجربه ها داشتم، این فقط پیش من بمونه، چرا منتشر نشه؟ خب این خیلی خوبه که برای من اینطوریه که رشد زمانی اتفاق میفته، چه برای خود من شخصی، چه برای حوزه‌ای که دارم توش فعالیت میکنم، اینکه هممون دسترسی داشته باشیم به اطلاعاتی که لازم داریم برای اینکه یه درجه ارتقا پیدا بکنیم. اینکه فقط پیش یکی بمونه، خب قطعاً فقط من دارم تکی رشد میکنم و اون حوزه فعالیتم گسترش پیدا نمیکنه. کویک استودیو اومد نیتش هم همین بود که من میخوام که رشد حاصل بشه و با هم افزایی این اتفاق بیفته. چه عالی. و اومدم که یک پیشینه پژوهشی داشتم، یه پیشینه آموزشی داشتم. اومدم گفتم چطوری میتونم حالا من توی سوشال مدیا، مخصوصا توی دوره کرونا بود که دیگه خیلی داشت رواج پیدا می‌کرد این موضوع که همه توی اینستاگرام دارن میچرخن، من چطوری بیام اینها رو تبدیل بکنم به پست‌های آموزشی. حالا مثلا برگردیم به پست‌های اولیه کویک استودیو رو نگاه کنیم، خیلی متن محوری، همه رو من توضیح دادم. ولی هر چی رفته جلوتر دیگه فقط با تصویر حرف می‌زنم. خیلی همه چی خلاصه شد. اومدم هر چی رو که بلدم رو تبدیل بکنم به یک پستی که خیلی سریع منتقل بشه که این نکته این بود و یاد بگیریمش. یا حتی اگه مقاله خوندم که مثلا شاید 20 دقیقه وقت منو گرفته، من چطوری میتونم مثلا تو 10 دقیقه به شما خلاصه‌شو بگم؟ اگه لازم داشتی بری دانلودش کنی، اگه به دردت نمیخورد که دیگه نری اصلا وقت نذاری. و اسم کویک هم این شکلی برداشتیم، سریع همه چیز منتقل بشه. چه سالی استارت خورد کویک استودیو؟ سال 98 بود. 98. همه چیز با کرونا شروع شد. جالبه. صحبتایی که میکنی و میپذیرم، ولی ما توی فرهنگی داریم زندگی میکنیم که یه عنوانی داره به اسم فوت کوزه‌گری. چقدر اینا در تضادن؟ اینکه من هر دیتایی دارم و در اختیار بقیه بذارم، یا نه این یه فوت کوزه‌گریه که طرف باید بره سالها مرارت و سختی بکشه تا بعد به دستش بیاره. ببین من نگاه پژوهشگرانه‌ای که دارم به موضوع، مدلم اینطوریه که میگم که باید بدون نفر بعدی، حتی مثلا خب توی پژوهش‌ها می‌بینیم که آخرش اعلام می‌کنی که ایراد پژوهش من اینه، من اینو در نظر نگرفتم و نتیجه میتونه یه چیز دیگه‌ای بشه. اینو داری یه هینتی به نفر بعدی میدی که تو برو دنبال اینو ولش کن، این به نتیجه رسید. یا مثلا اعلام می‌کنی آخر پژوهشت که من این مسیر رو رفتم نشد، یا توی روش تحقیقت این مسیر نشد، به این دلیل این روش رو انتخاب کردم. خب نفر بعدی میدونه که دیگه اون مسیر رو نره. این نگاه برای من توی دیزاینم هست، یا مثلا توی این که میخوام چیزی رو انتقال بدم به دیگرانم هست. اینکه اگر یه چیزی رو میدونم تمام و کمال انتقال بدم، نفر بعدی یه چیز دیگه روش بذاره. اینطوریه که اون هم افزایی اتفاق میفته. اگه من یه چیزی نگه دارم برای خودم، باز داره هم افزایی میشه ولی تمامیت نداره. درست اون چیزی که میخوایم نتیجه رو نمیگیریم ازش. یه جورایی اون زحمتی هم که انگار براش کشیده شده به باد میره. یعنی ولی یه مسیر از اول هممون دونه دونه باید طی بکنیم. خیلی روحیه جالبی، امیدوارم این روحیه هم تکثیر شه. خیلی کم داریم تو. آره این چند سال اخیر خیلی داره اتفاقات جالب تری میفته. از فعالیتات گفتی برامون، کویک استودیو، پژوهش، طراحی تایپ فیس، کارهای اجرایی، هندل کردن همه اینا یه طرف، زندگی شخصی و متأهل بودن، اینا رو چطوری بالانس میکنی؟ چه چالشایی داری؟ خب من یه چند سالی اینطوری بود که اصلا نمیتونستم بالانس کنم. یعنی مدل اینطوری بود که
قطعاً وقتی داری کار میکنی مسائل کارت، اجرا، چالشایی که داری میاد توی خونه، مسائل خونه قاطی اون میشه و برنامه‌ریزی کردن هم براشم خیلی برام سخت بود. یه جایی از دستم در میرفت تا نهایتاً مثلا رسیدم به این که توی همون مسیری که توسعه فردی رو پیش رفتم چجوری برنامه‌ریزی کنم که من به همه اینا برسم، که مثلا مسائل زندگی من تبدیل به یک بار نشه که مثلا بگم الان چون من اینو دارم دیگه نمیتونم یه سری توی حوزه فعالیتم کار بکنم. یه سری چیزا رو آموزش دیدم قطعا براش که بتونم مدیریت بکنم، زمانم رو برنامه‌ریزی بکنم، چطوری این کوهی که از یک عالمه کاره که توی ذهنمه دارم هی با خودم میکشم این ور اون ور، اینو چجوری تبدیل به یک برنامه کنم به همش برسم. سرفصلاشو نمیشه بهمون بگی ما این کلیده رو داشته باشیم که چیکار کردم؟ آره حدودی که چه اتفاقاتی افتاد که از پسش بر اومدی؟ یکم طولانیه ولی بخوام خیلی خلاصه بگم اینطوریه که من شروع کردم به نوشتن همه اون چی که دارم، چون همیشه توی ذهنم بود. بعد هر لحظه داره توی ذهن من هی بهم یادآوری میشه این کار جامون، اینو انجام ندادی، این نشد و هیچ وقت به اون کاری که داشتم اون لحظه انجام میدادم حضور نداشتم. قطعا خیلی چیزا از دستم در میرفت، همه چی نصف نیمه موند. به این رسیدم که همه رو بنویسم، بعد شروع کردم اینا رو آرشیو کردن. یه چند وقته مثلا شاید مثلا چند ماه از اول امسال داره این اتفاق برام میفته. چقدر از ازدواجت میذاره با مجید عزیز؟ ما 10 ساله که با هم ازدواج کردیم. یعنی بعد از 10 سال تو این چند ماه اخیر به این نتیجه رسیدید؟ آره بعد چالش داشتیم که چجوری با هم تقسیم کار بکنیم و اینها. بعد رسیدیم به اینکه نه، بعد این برنامه‌ریزیه، مخصوصا که هی بیشتر شد وظایفم، مسئولیتام بیشتر شد. تا یه جایی مثلا من طراح بودم، خب اوکی فقط طراحم کار خاصی نیست. بعد دوباره اومد حالا پژوهشگر شدی، حالا 3 تا کار دیگه. بعد دوباره اومد بهش اضافه شد کویک استودیو رو داری، یه کار دیگه اضافه شد. بعد دوباره کار اجرایی دیگه که اصلا خط ماجراست دیگه. یه دفعه دیدم که خب اون روش قدیمی دیگه جواب نمیده. بعد هی اینطوریه که داریم انگار خموده تر میشیم و این باره داره زیاد میشه. و همین نوشتمشون همه رو و سعی کردم که اینها رو توی الان برای من اینطوریه که یک گوگل کلندری دارم که مدام هر چیز کوچیکی رو توش ثبت میکنم، تایم میدم بهش، هر اتفاقی که هر لحظه‌ای با کسی صحبت میکنم میره تو اون زمان میگیره، یه جایی برای خودش پیدا میکنه که دیگه تو ذهن من نباشه، ذهن من خالی باشه. جالبه. درود بر شما. من اشاره کنم که ما توی پشت بوم خانه هنرمندان هستیم، توی کافه و رستوران دیار زخمه و این صداهای طبیعت کلاغ و اینا هم بچه‌ها میشنون که خب دیگه جزئی از ماجراست. آیا میشه پژوهش و تولید محتوا کرد و زنده موند؟ اصلا درآمدی داره این داستان؟ من میگم آره، اگر که بهش به شکل بیزینس نگاه کنی آره. اگر اینطوری فقط برای رفع نیاز من باشه که مثلا اینطوری باشه که به یه سری سوالا فقط جواب بدم، آره مثلا در کنار کار دیگه هم شاید به یه چیز دیگه برای من داره به یه چیز دیگه خدمت میکنه، به دیزاینی که دارم انجام میدم، به اینکه شرایط رو دارم فراهم میکنم. مثلا توی نشست‌های مختلف وقتی من با کاربرهای فوند صحبت میکنم مثلا ناشرها، همین که تو ذهنش بندازم که تو این رو لازم داری و این از لحاظ علمی ثابت شده که مخاطب تو به این نیاز داره و تو باید بری سراغش، یعنی که داره برای من یه جای دیگه درآمدزایی میکنه، دارم آماده میکنم مخاطب. اما خود صرف پژوهش و تولید محتوا هم آره، اگر به شکل مثلا بیزینس باشه که من بخوام مثلا یک طرح پژوهشی رو بنویسم به جای ارائه بدم، به این فکر بکنم که چجوری باید قرارداد ببندم براش، اینا آره میشه کسب درآمد کرد. یعنی به نقدینگی میرسه این ماجرا؟ آره. تکنیکی هم داره به ما آموزش بدید که چطور میشه من عامل منفعه کار کنم و درآمد هم داشته باشم؟ اگه عامل منفعه اون چیزی که خود من دارم کار میکنم، آره مد نظر من همین داستان. آره اگه اون چیزی که مال منه، مال من اینطوریه که خب همین تلاشم اینه که مدام توی هر نشست و سخنرانی که هست شرکت بکنم، کار پژوهشیم رو مطرحش بکنم با خیلی از آدما، مخصوصا اونهایی که میتونن سفارش دهنده ی فونت باشن، کسایی که احتیاج دارن به فونت ولی مدلشون اینطوریه که هنوز نمیدونن از کجا تهیه کنن، اهمیتش چقدره و وقت بذاری براشون یه توضیح بدی، یکم باهاش آشنا بشن که آها این فضای هست، یه سری آدما دارن کار میکنن، کم کم آمادهشون. یه ذره زمان میبره ولی تو تبدیل میشه به یک آدمی که داره محیط رو میسازه. اگه هممون این کارو بکنیم داریم یواش یواش حوزه فعالیت خودمون رو براش سفارش دهنده میسازیم
این شکلی آره کمک میکنه. جالبه. کمان که تو مارکت شما دارین کار میکنین که هنوز فونت دانلودی رایج و تو این مارکت فرهنگی آره فرهنگ‌سازی کردن خودش. آره. شنوندگان عزیز توجه فرمایید، قلم برتر، قلم برتر آزاد شد. یادم میاد مدتی از طریق لایوهای اینستاگرام صحبت میکردیم با یه سری از طراح تایپ فیس مختلف یا کسی که تو حوزه تایپ فعالیت دارن. ایدهش از کجا اومد؟ چی شد که شکل گرفت؟ نمونه مشابهش رو من ندیدم که همچین اتفاقی بیفته. شاید یه جوری تایپ و تاکی بوده اون زمان تو بستر اینستاگرام و از کجا شکل گرفت؟ دقیقاً از اونجایی که گفتم یه سری گلایه من داشتم که چرا نداریم اینا رو، رسیدم به اینجا که خب ما هیچ جایی نیست که مثلا بشینیم با هم حرف بزنیم. مثلا توی کویک استودیو اینطوری بود برای من که خودم دارم تولید محتوا میکنم، پژوهشام میگم، مقاله‌های دیگران صحبت میکنم، در موردش خلاصه میکنم. یه جایی خب من دیگه تموم میشم دیگه، چقدر مثلا من هستم، خب بقیه هم کاش بیان صحبت کنن. و خب چون نمیتونستم بهشون بگم شما تولید محتوا کنید، گفتم بیام یه بستری رو بسازم که بیان با هم حرف بزنیم همینطوری در مورد دغدغه‌ای که هر کدوم داریم. و اومدم مطرحش کردم اولش با یه سری افرادی که خب باهاشون ارتباط بیشتری داشتم. یه چیزی هم میخوام بگم، واقعا اون آدم‌هایی که اولین بار همراهت میشن و جز اولین نفران دقیقاً خیلی ارزشمند کارشون، بخاطر اینکه هنوز نمیدونن تو میخوای چیکار بکنی، انقدر براشون معتبر هستی که همراهت میشن. یک اعتماد با ارزشه. آره که توی همون آزمون خطاهای اولیه همراهت میشن. ممکنه مثلا نفر اول خیلی چیزا هنوز داره توش تست میشه که ببین چیکار میخوایم بکنیم، ولی همراه میشه و این رو باهات هست. این شکلی شد که با یک چند نفری پیش رفتیم و بعد یواش یواش هر کسی خودش کس دیگه رو معرفی کرد و مثلا با اینم یا مثلا دایرکت میگرفتم که میشه با مثلا فلانی هم صحبت بکنید و اینها. برنامه میچینیم و ازشون میپرسم تو دوست داری در موردش صحبت کنی، دغدغه چیه؟ دغدغه‌ها رو میپرسیدیم و شروع کردیم صحبت کردن و یه تایمی هم بود که اتفاقا خیلی تایم عجیب غریب بود، به خاطر اینکه اینستاگرام فیلتر شد. بعد سر این سرعت اینترنت و فیلتر شدن و بعد رسیدیم به یه جایی که برقا میرفت تایم طولانی. ما همش با یه استرسی بود که سریع صحبت کنیم این تا قطع نشده ضبط بشه، سیو بشه. با این سرعت اینترنت و اون اتفاقات هم شما گرم که همچین اتفاقی رو ثبت کردیم و یکی دوتا هم نبوده، یعنی تعداد زیادی من صفحه شما یه بازه گذاشتم گفتم 1.5 ماه تقریبا این کار انجام میدیم. فکر کنم طولانی تر شد چون هر پنجشنبه بود، چون هر سری هی داشتن نفر بعدی رو معرفی که برای خود من جذاب بود، نمیخواستم از دست بدم نفر بعدی رو و به جای خوبی هم داشت میرسید و در نهایت هم اصلا هفته تایپ هم از اونجا شکل گرفت. چه جالب. چون من خیلی از خیلی مثلا این شکلی گرفتم که کاش این حضوری بود، بعد یه جایی جمع بشیم همچنان ادامه پیدا کنه ولی حضوری دوره هم جمع بشیم. بعد اونجا دیگه جرقه این خورد که حالا همه یه جامعه منتظرن که حضوری بشه. جالب، دغدغه‌ها خیلی مشترک، اتفاقاتی که برای ما هم تو تایپ و تایپ میفته بعضن مشترکن و امیدوارم همه این داستان‌ها ختم به خیر بشه و چیزایی تو ذهنمون اتفاق بیفته. میخوام ازت بپرسم در طول روز به جز کار حرفه‌ای که انجام میدی چی کار انجام میدی؟ اوقات فراغت چطوری پر می‌کنی؟ برای من تو طول روز دارم سعی میکنم براش یه چیز خیلی حال من خوب میکنه، موضوع ارتباط داشتن با آدم‌هاست. چه بخواد خانواده باشه، چه دوستان باشه، چه هر کسی دیگه که مثلا تو حوزه فعالیتی که داریم همکاره، خیلی انرژی منو میبره بالا. به خاطر همین سعی میکنم که توی برنامه‌ام همیشه داشته باشم که این که تو طول هفته حتما یه چند باری مثلا سر زدن به خانواده است. اصلا انگار ریکاوری میشه آدم، که حتی مثلا
قرم بشینی با دوستت بزنی انرژی میگیری. و اینو خیلی سعی می‌کنم داشته باشم همیشه. جالبه. خب چند ساعت کار میکنی در طول هفته یا در طول روز؟ تا حالا حساب کردی چطوری ماجرا؟ آره میانگین گرفتم که چقدر مفید بوده. برای من 5 ساعت تو طول روز. یعنی میرسه به 8 ساعت باشه، ولی اون وسطا خیلی پرتی داره که مثلا حالا یه وقت پیامی بیاد اون وسط بخوام درگیر مثلا این موضوع بشم دوباره برگردم سر کارم. ولی 5 ساعت بوده میانگین. چه تایمی از روز تو بهتر کار میکنی؟ روز کار؟ آها. روز راحت. آره خیلی تمرکزم بیشتره. کمان که کار اجرایی هم داری میکنی، فکر می‌کنم ارتباطاتت عملاً روز خیلی بیشتره، بخوای ارتباط بگیری، تماسی، جلسه، اتفاقی داشته. هر چقدر نزدیک میشیم به رویداد خیلی بیشتر میشه تا جلسات و تماس‌ها. پیشاپیش بعد آرزوی موفقیت میکنیم حسابی. اگه قرار باشه یک قطعه رو تتو بزنیم، اون قطعه چه محتوایی خواهد داشت؟ یه چیزیه که تا آخر عمر با تو خواهد بود. چه محتوایی داره و چه فرم؟ خیلی جالبه این سواله، بخاطر اینکه یه مدت دارم بهش فکر میکنم. من خیلی نسبت به تتو گارد داشتم، بعد یه دفعه اینطوری شد چقدر دوست دارم همچین کاری انجام بدم. ولی یه بیتی هست از صاحب تبریزی خیلی رو زندگی من تاثیر میذاره، مخصوصا موقعی که انرژی میاد پایین یا یه موقعی که میگم داری چی کار میکنی و اینها. اینو خیلی دوست دارم همیشه داشته باشم، چون یه تایم طولانی روی دسکتاپ من بود، همیشه میدیدمش. هر موقع شروع می‌کردم به کار اون بودش و نگاهش می‌کردم. میگه که عشق ما را پی کاری به جهان آورده است. ادب آن است که مشغول تماشا نشویم. و این خیلی به من انرژی میده که من برای یه رسالتی اومدم و اینکه وایسم تو جایگاه تماشاچی و برگردم به اون دوره که مثلا فقط وایسم نگاه کنم داره چه اتفاقی میفته، این من برای این نیومدم. و این خیلی به من انرژی میده هر بار که دوباره از اول انرژی بگم شروع کنم. محتوایی به شدت جذابی و با چه فرمی دوست داری اجرا شه؟ با ساده ترین فرم، خوانا-ترین حالت، چون برام مهمه که مثلا هر موقع چشمم بهش میفته خیلی سریع بتونم بخونمش، دوباره بهم انرژی بده. پس خط خاصی نخواهد؟ آره، با یه فونت خیلی مونولاین ساده. انتخاب کردی فونت رو؟ تو ذهنت هست چیزی رو بهمون بگی؟ تو ذهنم نیست، ولی میدونم که قطعا یه فرم مونولاین خیلی ساده است. حتی چیدمانش اینطوری باشه که خیلی ساده و خط کرسی‌ها منظم باشه که خوانایی توش مهم باشه. جالبه. بعد اون فونت کار خودته یا کار همکاره؟ اگه من توی فرمایی که دارم، مونولاینی که دارم خیلی جدی نیست که به این موضوع ترجیح میدی خودت طراحیش کنی یا بسپاری به یکی از همکارات این کار برات؟ ترجیح میدم برام طراحیش بکنم، ببینم که چجوری میبینن این موضوع رو. کی برات طراحیش کنه؟ نمیدونم، بهش فکر نکردم. یا اینکه خودم طراحیش کنم، از یه فونتی که دوست یا همکارم طراحی کرده استفاده کنم. دیدم جالب آره. میشه. همکاری جالبی. 3 تا از بهترین کاراتو به اون معرفی میکنی یا 3 تا از پژوهشایی که انجام دادی و خیلی مورد علاقت بوده؟ خب من همونطور که گفتم برای من دیباج خیلی یادگاری شد، به این خاطر که یه عقبه‌ای داشت و این عقبه خیلی برای من جذاب بود. بالا پایین داشت، یه جاهایی مثلا مقامی آورد، جایزه میگرفت، انگار که من داشتم باش بزرگ میشدم، هم پله پله. برای همین مثلا دیباج خیلی برای من یه شکل دیگه ایه. تا اینکه رسید به یه سوپر فامیلی شدنش، انگار خود منم به همون اندازه بزرگ شدم. دیباج خیلی دوست دارم. توی پژوهش ها موضوع خانه روانخوانی چون برای من خیلی سوال بود، خیلی دغدغه بود که اصلا یعنی چی، داریم در مورد چی صحبت می‌کنیم. این برای من جالب بود، مخصوصا که روش تحقیقی رو برداشتم که شروع کردم مصاحبه کردن با آدم‌ها و اینم چند وقت دیگه احتمالاً مقاله‌اش منتشر بشه که از اونها بشنویم و در نهایت مثلا اینها رو بیام ثبت کنم، کدگذاری کردم دونه دونه و بعد به این نتیجه رسیدم که یک نموداری رو رسم کردیم که خب الان این اگر این مطالبه رو داره پس این فونت باید این باشه و یه نتیجه گیری این شکلی شد ازش. برای خودم خیلی جذاب بود این تهش و الان بی‌صبرانه خودم منتظرم که این منتشر بشه و بیام اعلام بکنم که حتما برید بخونیدش. عنوانش مشخصه؟ ما در حد عنوان بدونیم، چون فکر می‌کنم تا زمانی که پخش می‌کنیم این اتفاق افتاده باشه. انتشارش نمیدونم چقدر خوشقول باشه نشریه، چون خیلی داوری‌ها معمولا خیلی به تعویق میفته.
عنوانش هم حالا بذاریم هر موقع که اوکی، سیکرت باشه. ولی برای خود من خیلی جذاب بود، خیلی دوست دارم که زودتر بیاد و معرفیش بکنم و انگار که مثلا خیلی خلاصه طور گفتی به طراح که اینو ازت میخوان، برو سراغ این موضوع. اوکی، جالب شد. پس اگه این کار نمیشدی چی کاره میشدی؟ حروف و تایپ فارسی و کلا آره از عاطفه بگیم چی کاره میشی؟ من یه دوره تصویرگر بودم. دوره اول دانشجوییم، کلی نمایشگاه گروهی شرکت کرده بودم، توی بی‌ان‌ال‌های مختلف شرکت کرده بودم. بعد برام خیلی جذاب بود فضای تصویر ساعت، با سروش کودک کار می‌کردم. بعد آره این خیلی برام جذاب بود. اگه شاید به این فکر می‌کنم که اگر اون نمی‌شد، یعنی اگه تایپ نبود، شاید من تو همون فضای تصویرگری یعنی دقیقاً از تایمی که گفتم ما مثلا واحد خوشنویسی و طراحی حروف داشتیم، تصویر سازی رفت کنار. آره ولی از اگه نبود شاید همون ادامه میدادم. انتخاب جالبیه. اگه 3 ماه پروژه نگیری و بگن که بازار تخته است دیگه، شبیه اون انتخاب قبلی که انجام دادی، از چه راهی کسب درآمد می‌کنی؟ بجز دیزاین و بجز حروف. من اینو تجربه کردم چون داشتیمش توی چند دوره. توی خب اتفاقی افتاد که کلا هممون اینطوری شدیم که استاپ شد همه چی. من کاری که تو این مدت میکنم فقط این که خودم رو ری‌انونت میکنم، باز تولید میکنم خودم رو. به قول اون تبرم رو تیزتر میکنم، چون میدونم که اگه این کارو نکنم دوباره نمیتونم، یعنی 3 ماهه گسترش پیدا میکنه و همیشه تمام این فرصت ها برای همین چیزی استفاده کردم که یک جهش دیگه ای رو تجربه بکنم، همون کار قبلی رو ادامه ندم، چون اگر رسیده به 3 ماهی که من درآمدی ازش ندارم یه جای کار مشکل داره. آره شاید هم بیرونی باشه، این اتفاق لزوما درونی نیست، از بیرون یه اتفاق برات میفته و این داستان من تمام این فرصت یعنی فرصت میبینمش برای اینکه خودم رو خودسازی کنم. آره. اوکی. این خودسازی نیاز به درآمد نداره، این راه درآمدیش میتونه باشه، یعنی با کتاب خوندن و کار کردن و یعنی کاری که مثلا اینکه یه سری کارهای معوقه داری همیشه هیچ وقت بهش نرسیدی بری سراغشون. راهی که به درآمد برسونه تو رو چی تو این 3 ماه؟ به درآمد برسونه احتمالاً انقدر پروژه های نصف نیمه طراحی تایپ دارم که اونا رو کامل کنم. باز برمیگردی به تایپ. آره. اوکی میپذیریم ازت. یه آرتیست و دیزاینر غیر ایرانی بهمون معرفی می‌کنی. تو آرتیست‌های جوان گفتی بهمون یه نفر رو همون ازت بپذیریم یا باز داری گزینه‌ای که بهمون بگی بریم کاراشو ببینیم؟ من یه مدت کارای آقای سکال رو دارم پیگیری میکنم. از فونت لب داره یه استفاده‌های خیلی جالبی میکنه برای اینکه یعنی داره از قابلیت‌های فونت لب استفاده میکنه برای اینکه اون چیزی که تو ذهنشه و اون چیزی که تو خوشنویسی داریم رو پیاده کنه. این رو شاید ما خیلی کم داریمش که انقدر با فونت لب راحت بشیم که بتونیم از همه قابلیتاش استفاده کنیم. مثلا اینکه اتصالاتمون دیگه این شکلی صاف نباشه، یه جورایی مثلا ازش استفاده کنیم جاهایی که میخوایم رو کشیدگی بده و خودش بسازه. مثلا داره خیلی از این کارهای عجیب غریب میکنه که اینا رو من خیلی دوست دارم دنبالش میکنم. بسیار جالبیه. ما هم اسمشون زیرنویس میکنیم که بچه‌ها آشناشن باهاشون. و شما یک تیم 4 نفره قراره انتخاب کنی به عنوان همکار که تا یه تایم طولانی باشون کار کنی. اعضای این تیم کیان؟ تیم 4 نفره که قرار همیشه باشون کار کنم. میتونن لزوما طراح حروف نباشن، فانتزی کامل. من میتونم بگم که این چه ویژگی‌هایی باید داشته باشن این چند تا آدمی که بتونم همیشه باشون کار کنم. یکی اینکه شبیه خودم متعهد به یک نیتی باشن و پاش وایسن، تمام بودنشون برای اون نیت باشه. به نظر من همچین آدم‌های خیلی قابل اعتمادن و خیلی میشه باهاشون کارهایی کرد که آینده خیلی خوبی رو ساخت. فقط مثلا به فردا نگاه نکرد و این همکاری خیلی طولانی‌تر بشه باهاشون. کسایی باشن که خیلی تمامیت دارن توی کارشون، یعنی مثلا اینطوریه که اگه من بهت قول میدم واقعا همون زمان انجامش میدم. این برام خیلی مهمه. خودم رو خیلی سعی میکنم که رعایت بکنم این رو. حتی مثلا یه موقعی قرار زیر قولم بزنم اعلام میکنم من این تاریخ نمیتونم اما بهت زودتر بگم. اینا برام مهمه. اینکه توی کارش رو خیلی جدی بگیره، احترام بذاره به خودش، به کارش. من فکر می‌کنم با همچین آدمی میتونم خیلی طولانی کار بکنم. اسم نمیگی بهمون اینکه کیان هم تیمیه؟ 3 نفر رو باید انتخاب کن. خیلی سخته برام اینطوری، چون یه ذره چیز میشه،
آدمای زیادی ان. ما از طرف تایپوتاک میگیم که کسی ناراحت نشه اگه اسمش نیومد، ولی 3 نفر قرار همتیمی عاطفه باشن. فعلا میتونم 2 نفرشون خیلی قطعی بگم. خب خوبه، یکیش که قطعاً مجیده، همسرمه، به خاطر اینکه خیلی مکملیم و همه جا با همیم و تمام این ویژگی‌ها رو داره، چون نیتامون یکیه، کاملا هم تمامیت رو داره. حتی جایی من از مسیر دارم خارج میشم برام میگردونه که تو اون مسیر باقی بمونیم. مجید شاهخدایی. آره مجید شاهخدایی. توی حوزه پژوهش هم یکی از دوستای من هستش که خیلی آدم بازیه، مدام داره آپدیت میشه توی پژوهش، که پژوهش‌های منو اگر دنبال بکنین جایی که منتشر شده اسمش همیشه کنار من هست. ساره ملکیه که خیلی نگاهش بازه و مدام داره به من خط میده که خب تو داری خیلی حرفه‌ای میری جلو، بیا اینم ببین، اینم بذار روش. از بیرون چون داره منو میبینه خیلی راهنمایی خوبی میکنه. چه تیم جذاب و جالبی. آرزوی موفقیت میکنیم برای این تیم. ترجیح میدی که همکاری کنی با بزرگترین برندها تو ایران یا یه برند نوپا خارج از ایران، یه استودیوی تازه تأسیس خارج از ایران؟ من ترجیح میدم که یه گزینه سومی بهش اضافه کنم، استودیوی نوپای فرق نداره داخل خارج از ایران. چون توی تجربه خودم با کسایی که نوپا بودم و تازه شروع کردم همکاری کردم خیلی بازترن به اتفاقات جدید، به فکرهای جدید، به اینکه بشنونت. ولی خب اونایی که خیلی جا افتاده ترن یه ذره انگار بستن همه چیز رو، خیلی طول میکشه تا خیس بخورن، بهت اعتماد بکنن، باهات همراه بشن. خاطر همین من اون کسب و کار کوچیک‌تر رو خیلی ترجیح میدم. فضاش مهم نیست ایران یا خارج از ایران؟ فضاش اصلا مهم نیست. اوکی. قراره یه کارت به شما بدیم و این کارت یک نفر رو زنده میکنه یا برمیگردونه به تایپ فارسی. اون کارت رو به کی بدیم؟ خیلی دوست دارم که دوست داشتم الان حسین عبدالله‌زاده حقیقی هم اینجا بود. خیلی، یعنی الان خیلی احتیاج داریم به اینکه ازش بشنویم که به نظرم خیلی هوشمندانه کار کرد. خیلی انگار سوار بود به اون موضوعی که داشت کار میکرد، خیلی سوار بود به اینکه هویت فارسی رو میشناخت و فونتی رو طراحی کرد که حالا کاری ندارم به اینکه تو بازار چجوری اومد و همچنان ماندگار شد، ولی واقعا هنوز زنده است اون فونت. اون فونت هایی که طراحی کرد خیلی دوست داشتم بود و باهاش صحبت می‌کردیم، مثلا می‌دونیم چه شکلی داره دنیا رو می‌دیده و چه مسیر رو طی کرده. جالبه، انتخاب جالبی. ما یه سری پیشنهاد یه سری سفارش داریم اینطوری بهتون میگم، این سفارش‌ها رو به شما پیشنهاد میدیم که شامل فیلم، کتاب و موسیقی. فیلمی هست که دوست داشته باشی به ما معرفی کنی؟ من بیشتر خیلی اهل انیمیشنم، به خاطر اینکه احساس میکنم فضایی که توش داره میسازه تهش اینطوریه که یک پیامی رو بهت میده، یک انرژی رو بهت منتقل میکنه و تو ازش میگی. خیلی شفاف اینو میگه، درگیر مثلا مسائل عجیب غریبه مثلا اجتماعی و مثلا احساسی و اینا نمیشه. مثلا انیمیشن سول یکی از اون چیزایی بود که من خیلی چندین بار دیدمش، اینکه از تمام لحظات توشون حضور داشته باشی و ازشون استفاده بکنی برای من خیلی زنده شد با همچین انیمیشن. سفارش طراحی جلد کتاب داریم. اونو چه کتابی انتخاب میکنی که طراحی جلد یا صفحه آرایش رو انجام بدی؟ آره ترجیح میدم صفحه آرایی یا مثلا فونتش رو عوض کنم. خوبه، جالبه. 2 تا کتابه ولی یکیشون بیشتر در مورد ارتباط شناسی. ما تو همین صحبتایی که با هم داشتیم برای من موضوع ارتباط خیلی بولده، خیلی پررنگه. دقیقاً. یک کتاب ارتباط شناسی از آقای محسنیان، تمام ابعاد ارتباط رو، ساخت ارتباط رو، دیدگاه‌های مختلف در موردش رو که ما هر کدومون تو یکی از این کاتگوری‌ها قرار می‌گیریم معرفی میکنه و باعث میشه خودمون رو خیلی خوب بشناسیم که من دارم چه جوری ارتباط برقرار میکنم و تو کدوم دسته هستم و برای اینکه ارتقاش بدم باید چیکار بکنم. اونو به نظرم خیلی خیلی کتاب جذابیه و اگه من می‌خواستم کاری بکنم حتما برای اون کتابه که خیلی بیشتر دیده بشه، جلدش به چشم بیاد، متنش خواندنی‌تر بشه. انتخاب جالبی. موسیقی هم دنبال می‌کنی؟ موسیقی گوش میدی؟ من واقعیتش مدلم اینطوریه که بخش زیادی از زندگیم تو سکوته. جالبه. بعد اصلا اینطوری هم که موسیقی نه. یعنی مثلا اینطوریه که مثلا بگه گوشیت توش موزیک هست، نه نیست. من ندارمش. بعد به این خاطر که مدام توی فکرم هر لحظه رو من ثبت میکنم، هر چی میاد تو ذهنم یه نوت گوشیم اینطوریه که پر میکنم، مثلا این لحظه یه دفعه یه چیزی به ذهنم رسید مینویسمش. بعد احساس کردم هر موقعی که دارم موزیک گوش میدم
میپره اینا میره تداخل ایجاد میشه. آره نمیذاره تمرکز کنم، خاطر من اصلا اهلش نیستم. پادکست چطور؟ چرا پادکست های موقع هایی که کارهای تکراری انجام میدم برای اینکه نگه هم داره پای اون کار. آره مثلا پادکست رخ رو به این خاطر که من خیلی علاقه‌مندم به خوندن یا شنیدن زندگی آدم‌ها، چون داره در مورد آدم‌های تاثیرگذار و زندگیشون رو میگه، حالا چه تاثیر منفی گذاشتن چه تاثیر مثبت تو کل دنیا. خیلی با اشتیاق گوشش میدم که اصلا اونا چیکار کردن، به چی فکر میکنن. پادکست رخ درود میفرستیم به بچهای تیم پادکست رخ. ما یه تندیس آماده کردیم، فعلا مجازی، امیدواریم حقیقی اتفاق بیفته و تقدیم کنیم به شما. مرسی از شما. این تندیس قرار اسم شما روش حک شه. ترجیح میدید با چه فونت یا با چه خطی اسم شما نوشته شه روش؟ من خودم رو، یعنی اسمم رو و چیزی که خودم رو میبینم خیلی نستعلیقه. شیوه قدیم یا جدید یا خطات مشخصی؟ نه خطات میگم خیلی این شکلی نیستم که بگم دقیقاً چی، ولی نستعلیق رو به خاطر اینکه خیلی منحنی‌های زیادی داره، خیلی سیاله، در حرکت، یه جا ثابت نیست. برای هم خیلی دوستش دارم و دوست دارم که اسمم همین شکلی باشه بمونه. درود بر شما. طراحی جوان چه کاری رو نکنن؟ چه کاری نکنم؟ یه مدتی من هر جایی که میرفتم، خیلی حالا هر جایی هم که میرم الان، تو هر دانشگاهی که میرم یا نمایشگاهی هست و اینها، با من که صحبت میکنن اینطوریه که ما خیلی به تکرار رسیدیم. چی کار کنیم که بیایم مثلا کارامون داره شبیه فونتایی که توی بازار هست میشه، چی کار کنیم اینطوری نشه. من هر بار این رو میگم کاری که باید انجام بدید اینه که به جای اینکه وقت بذاری بری فونتایی که تو بازار هستن رو هی نگاه کنی، وقت بذار که خوشنویسی‌ها رو ببینی که تو هر دوره‌ای برای چه خواستگاهی چه خطی به وجود اومد، چه ویژگی‌هایی داشت که مناسب اون در واقع جایگاه شد. بعد بیا ببینی همون خط چه سبکایی داشت. بعد خیلی از خوشنویسا هستن با دستخط خودشون مثلا نسخ نوشتن، اصلا خیلی ربطی به نسخ نداره ولی یه دستخط خاصیه. اینها رو انقدر نگاه کنین، مشق کنین که قطعا کمک می‌کنه که تکراری نشه. به نظرم این کار رو میگم که حالا به جای اینکه بگم انجام ندید، میگم این کار انجام بدید. خوبه، مثبته. فکر می‌کنم من اینطوری برداشت کردم از حرفت که انگار باید از سرچشمه اصلی سیراب کنن خودشون رو و خوشنویسی میتونه اون سرچشمه اصلی باشه تا جویبارهای پایین دست و این صحبت‌ها. می‌خوام بپردازیم به هفته تایپ تهران. آره یک موضوع خیلی مفصلیه، تایم کم داریم، شارژ کم داریم، ولی سعی می‌کنیم خیلی سریع بهش بپردازیم. دم شما گرم. اصلا چرا تهران؟ اول از همه چرا هفته تایپ تهران؟ چرا هفته تایپ اصفهان یا مشهد یا بقیه جاها؟ سوال خیلی خوبیه چون خیلی از ما پرسیدن. ببین ما نیتمون این نبودش که قطعا مثلا این که توی تهرانه چون همه دارن از تهران شرکت میکنن، اصلا این نیت این نبود. میگم ما همیشه توی تمام فراخوانامون گذاشتیم، من هم همیشه حتی توی کویک هم این شکلی بردم که نیت ما هم افزاییه. هم افزایی یعنی همه، از همه جا، همه ی دیدگاه‌ها. بعد اولش که می‌خواستیم اسم انتخاب بکنیم اینطوری بود که خب هفته تایپ. بعد رسیدیم به اینکه خب هفته تایپ اصلا هیچ هویتی نداره، یعنی هفته تایپ. بعد به این رسیدیم که خب بریم بگردیم ببینیم دیگران دارن چیکار میکنن و چون نگاهمون اینطوری بودش که یک زمانی شاید ما بخوایم فرامرزی به این موضوع نگاه بکنیم، ارتباطاتمون رو خیلی گسترش بدیم، معمولا مثلا یه جایی مثل تایپ پاریس، تایپ برلین اینطوریه که پایتخت اون کشور رو انتخاب کردن برای اینکه نمادی از یک کشور باشه، یعنی همه اون کشور رو به اون پایتخت میشناسن، معروف شده. به همین خاطر گذاشتیم که این بشه یک نمادی از کل ایران و فقط انتخابش این بود که مثلا اگه ما بخوایم که خیلی گسترشش بدیم این ارتباطات رو، مثلا تهران بشه فقط به عنوانی که نمادی از ایرانه. و اینکه توی خب تایپ پاریس هم اینطوریه یا تایپ برلین هم اینطوریه، هر جایی که دارن میچرخن همین اسم رو دارن میبرن ولی داره تو شهرهای مختلف اون کشور میچرخن و اصلا فرق نداره که مثلا حالا هفته تایپ اصفهان، هفته تایپ تبریز و خیلی معنی پیدا نمیکنه اسم، خیلی انگار که نمیخوایم هویت این شکلی نمیخوایم بهش بدیم، فقط میخوایم به این اسم هست و هممون میخوایم این شکلی شناخته بشیم، درگیر این نباشیم حالا شهر تهرانه پس مال تهرانیاست. این محدودی جغرافیایی تو ماجرا موضوع این نیست، موضوع هویت دادنه بهش که بهش بگیم که مال ایرانه.
چند نفر مستقیم یا غیر مستقیم درگیرن توی پروژه فعالیت میکنن؟ تقریبا دوره اولمون اینطوری بودش که تعدادمون خیلی محدود بود، تقریبا 16 نفر 17 نفر اینطورا بودیم. این دوره ولی تلاشمون هستش که تعداد رو بیشتر کنیم، حمایت بیشتری بگیریم توی تیم اجراییمون، بیشتر همراهی بگیریم از کسایی که دوست دارن همراهمون باشن. پس علت نامگذاری تهران این بوده. جالبه. چند نفر مستقیم یا غیر مستقیم توی این پروژه در ارتباطن با؟ ما دوره اولمون خیلی تعدادمون محدود بود، تقریبا 16 نفر 17 نفر اینطورا همراه بودن تیم اجرایی، ولی امسال خیلی دوست داریم که همراهی بیشتری بگیریم و حتی دلمون میخواد که دعوت کنیم از کسایی که خیلی دوستان همراه بشن با همچین رویدادایی، با همچین اتفاقایی، پشت صحنه رو ببینن، با همدیگه یه کاری رو بسازیم، چون برای خودمون خیلی مهمه که این تیمه گسترده‌تر بشه، هممون احساس تعلق داشته باشیم نسبت به هفته تایپ، چون مال یه عده خاصی نیست، قطعا مال هممونه و شاید برسونیمش به اینکه به 30 نفر 40 نفر احتیاج داشته باشیم که برسه به همچین چیزی، شاید هم بیشتر، نمیدونم. برای چیزی که الان بستیمش احتیاج داریم به یک گروه 30-40 نفره. نمیدونم کی قرار تایپ تاک پخشه به طور دقیق، ولی اگه پیش از هفته تایپ بود و یا حتی بعد از هفته تایپ بود، بچه‌ها به شما پیام بدن و اعلام آمادگی کنن، چون نیروی انسانی علاوه بر مابقی نیازهایی که داره یک کار اجرایی مثل نیازهای مادی، اسپانسرینگ و اینا، نیروی انسانی هم میتونه خیلی راهگشا باشه. خیلی کمک کننده است. و ما دعوت میکنیم اگه کسی فعالیتی داره یا داوطلب میتونه باشه در هر حوزه‌ای که کمک کنه هفته تایپ جوین شه و اتفاقی خفنی بیفته. از تجربت برامون بگو اینکه چطوری میشه کاری که تا الان انجام نشده رو انجام داد؟ چه چالشایی داشتی برای اولین بار؟ خیلی چالش داره، مخصوصا که حالا کاره برای اولین باره، خودت هم برای اولین بارت باشه که کار اجرایی این شکلی در این اندازه داری انجام میدی. من کاملا بی تجربه بودم، فقط یه ایده بود که دوست داشتم انجامش بدم، یه مسیری هم براش طی کرده بودم برای اینکه خب اعتماد بسازم، خودم رو معرفی بکنم، بگم نیتم چیه، اعلام بکنم توی هر جایی که میتونم. و بعد در نهایت یه دفعه رسیدم به یه چیزی که کلی جزئیات داشت و من اصلا جزئیاتش رو نمیدونستم. بهترین کاری که بهترین اتفاقی که بر من افتاد این که با آدم‌های همراه شدم که کوه تجربه بودن و دونه دونه به من گفتن. هر جایی هم که من مثلا یهو به یک چالشی می‌خوردم که برام عجیب غریب بود، راهنمایی می‌کردن، هی انرژی میدادن، وایسا، انگار که قدم به قدم منو می‌بردن جلو و خیلی بودنشون خیلی کمک کرد توی دوره اولمون. و فکر میکنم که برای اولین بار هر موقع هر اتفاقی بخواد بیفته حتما بریم سراغ کسایی که تجربه اجرایی خیلی خوبی دارن، ازشون راهنمایی بگیریم، باشون صحبت بکنیم، یهو یک دید وسیعی بهمون میدن. یهو یه دید عالی بود. خب از دید وسیع میتونیم یهو یه دید وسیعی بهمون میدن و کمک میکنن که همه ابعاد رو ببینیم، یه دفعه اینطوری نباشه با همه چی برای اولین بار داریم روبرو میشیم، هی چالش جدید و دیر بشه برای انجام یه سری کارها. معمولاً بار اولم انجام دادن اینطوریه که خیلی قلق‌گیریه. خیلی اتفاقا میفته، تازه میفهمی من این اصلا حواس ندادم بهش. بعد خیلی ها هستن که بعداً میان بهت کمک میکنن، انتقادهایی دارن که میتونه خیلی سازنده باشه، باهات صحبت میکنن که یواش یواش تازه دستت میاد که بعد بارهای بعدی چی کار بکنی. یعنی خود من اینطوری شدم که تجربه اولمو که گذروندم اینطوری شدم که خیلی نباید سخت گرفت تجربه اولو، چون تو تازه داری قلق‌گیری میکنی. منطقیه. هسته مرکزی چطوری شکل گرفت؟ طبق صحبتایی که کردی، اون مشورتایی که داشتی، عاطفه رو راه انداخت که بره جلو و نترسه یه جورایی شاید. این هسته مرکزی چطوری شکل گرفت و با چه افرادی؟ خب برای من اول از یه استوری شروع شد که گفتم که من بعد از سخنرانی بود که داشتم اومدم گفتم که کاش ما هم چیزی داشتیم. بعد من هر باری که شرکت میکنم دوست دارم که هم چیزی رو داشته باشیم تو ایران. من یه دایرکت گرفتم از یکی از کسایی که فالو میکرد کویک استودیو رو. بعد یه دفعه گفتش که یه مؤسسه بود، مؤسسه هنری، اومد گفتش که خب اگه میخوای داشته باشه چی مانه، من مثلا میتونم همراه بشم اینو انجام بدیم.
بعد من گفتم که خب ما مثلا یه برآورد هزینه‌ای داریم، یه سری کار اجراییه، من اجرا تا حالا نداشتم و اینا. اینطوری بود که خب من داشتم، میتونم تجربه‌مو بگم، مالی هم اوکی، مثلا من با ارتباطات میتونیم مثلا خدمات بگیریم، من ارتباط دارم بریم جلو. بعد برای من اینطوری اصلا فکر نمی‌کردم، یه دفعه اینقدر افتادم توش که خب الان برو دیگه، هیچ بهانه‌ای نداری. و با هر کسی که تونستم که کار اجرایی کرده بود صحبت کردم تقریبا. یعنی مثلا یه تایمی رفتم توی انجمن صنفی خودمون، انجمن صنفی گرافیک اومدم، رفتم مثلا با مسئولینش صحبت کردم، با استادایی که داشتم، هر تایمی که مثلا با هر کسی رو میرفتم مثلا یه بحثی میافتاد، میگفتم من میخوام چیکار کنم، باید و نبایدها چیه. شروع می‌کنن اولش اینو باید رعایت کنیم، اون رویه به همه رو مینوشتم که مثلا این چیزا رو حواسم باشه. یواش یواش اینا تبدیل شد مثلا به این که حواس بدیم به این موضوع. بعد یه رسیدیم به این که خب ما باید سال اول مثلا این سری آدم‌ها رو همراه داشته باشیم، بعد توی این بودن این آدم‌ها کمک کرد که اعتبار بده به هفته تایپ، بعد تجربهشون رو بیارن و خب حالا تیمش هم معرفی کردیم، تیم سال اول رو هم توی سایتمون هست، هم همه جا اعلام کردیم و خیلی کمک کرد، افراد با تجربه کنارمون بودن. ولی کاری که داریم میکنیم یه سری آدم‌ها رو همیشه تاثیرگذار هستن، همیشه ثابت داریمشون، ولی مثلا توی بخش برنامه‌ریزیمون دوست داریم که مثلا افراد جدید رو بیاریم، نگاه‌های جدید رو توی برنامه‌ریزیمون داشته باشیم. یعنی ما یه سیاست کلی رو با یک تیم همیشگیمون بستیم، ولی توی برنامه‌ریزیامون خیلی دنبال اینیم که بیایم مثلا نیروی جدید بذاریم، هممون هی با همدیگه برنامه‌ریزی کنیم که هر سال تکرار نشه، نگاه‌های جدید هی بیاد تو هفته تایپ. آره این تیم رو هی مدام داریم بخوایم، نیتمون اینه که مثلا عوضش بکنیم، یه سری ثابت تکرار میشن، یه سری هی اضافه بشن. دیدگاه مثبتی و از مرداب شدن یه جریان جلوگیری میکنه که زنده نگهش می‌داره. دقیقاً. چشمانداز هفته تایپ کجاست؟ این قرار چه اتفاقاتی تو هفته تایپ؟ دوست داری چه اتفاقاتی رقم بخوره تو هفته تایپ تهران؟ دوست دارم که به یه جایی برسیم که ارتباطاتمون خیلی بهتر بشه از چیزی که هست. و اصلا با همین نیت اومدیم، یک فضایی باشه که هممون هر سال همدیگه رو ببینیم، در جریان کارهای هم باشیم. داریم یه سازوکاری میچینیم که دیگه فقط سال یه بار نباشه، در طول سال باشه. بعد یه بخشای دیگر هم داریم برنامه‌ریزی می‌کنیم، چون هنوز قطعی نشده، هنوز نمیگمشون، ولی داره بهش اضافه میشه. و این فعالیت این که دیگه فقط هفته تایپ تهران نیست، تایپ تهرانه که داره گسترش پیدا می‌کنه. هفته تایپ فقط میشه یه ایونتی تو دل این تایپ تهران که داره هر سال اتفاق میفته. الان صحبتاشو کردیم و در شرف اینیم که برنامه‌ریزیش داره میشه که این وسعت پیدا بکنه، که باز هم با نیت این که هممون هی به هم نزدیک بشیم و این حوزه‌ای که داریم میسازیم، یعنی توش داریم فعالیت میکنیم، خودمون یواش یواش بسازیمش، گسترشش بدیم، اهمیتش رو بیشتر بکنیم، به هم فرصت همکاری بدیم، به هم فرصت هم صحبتی بدیم. گفتگو. آره. ما خلأ گفتگو داریم و خیلی کار مثبتی میکنیم که شما که آدم‌ها رو دور هم دیگه جمع میکنیم برای گفتگو کردن، برای جمع شدن به یک بهانه، ایجاد بهانه. به نظر من الان تو شرایط فعلی خیلی جرأت میخواد و حسابی اساسش بر اومدیم. دم شما گرم، امیدوارم این ادامه داشته باشه. آره. همچنان هر سال بیشتر از پارسال و بهتر از سالهای قبلش. ولی این سوال برام هست که چرا 402؟ چرا اولین هفته تایپ تهران 1402 برگزار شد؟ چرا قبل از اون نه؟ خب یه مسیر طی شد براش دیگه، یعنی اینطوری نبود یه دفعه بسم الله الرحمن الرحیم هفته تایپ تهران. یه مسیری طی شد، همین کویک استودیو که رفت جلو. من فضایی رو که مثلا ساختم که یعنی کسایی که تو این حوزه فعالیت میکنن رو جمع بکنم، خودم رو معرفی بکنم، داریم این کار میکنیم، نیتم چیه. یه ذره اینا زمان میبره که تو شناخته بشی به این که همه باورت بکنن که آها تو واقعا نیتت هم افزاییه، واقعا نیتت رشده. بعد یواش یواش برید یه ذره آزمایش بکنی به این که مخاطب چی میخواد، منتظر چی، این چیزی که من دارم فکر میکنم واقعی هست یا اینکه فقط تصور منه که بقیه اینو میخوان. که همون لایوها که اتفاق افتاد نه مثل که همه منتظرش هستن. بعد اینا مراحل طی شد تا رسید. بعد خود من یه سری همون رشد فردیه رو باید بهش میرسیدم، اتفاق بیفته تا اینکه رسید به 402 دیگه.
خوشحالم که شروع شده. حالا با هر عدد و هر سالی مهم اینه که اتفاق افتاده. هفته تایپ تهران چی کم داره؟ به چه کسی یا به چه چیزی نیاز داری برای هفته تایپ تهران؟ اسم میگم تایپ تاک میتونه یه تریبونی باشه که تو مستقیم با مخاطبت صحبت کنی و اگه چیزی میتونه هفته تایپ تهران رو جلو بندازه یا بهتر برگزارش کنه، فرصت مناسبی. هفته تایپ تهران قطعاً به همراهی بیشتر احتیاج داره، چون نیتش این همراهی بوده، یعنی نیتش کنار هم قرار دادن آدم هاست. بنابراین چیزی که سر پا نگهش می‌دارین که هممون بخوایم که باشه و هر کی تأثیری روش بذاره، مال خودش بدونتش. یعنی تمام هم و غم من این هستش که اینطوری نباشه که مثلا کویک استودیو داره برگزار میکنه، عاطف محمدی داره برگزار میکنه. ما هر سال هم برگزار کننده داریم که خودمونم تو هم برگزار کننده هاییم. یعنی اینطوری نیستش که من دارم برگزار میکنم یا فلانی داره برگزار میکنه، همه کنار همیم و این رو میخوایم انقدر بیشترش بکنیم که همه مال خودشون بدونن. یعنی مال یک نفر نیست، مال یک سازمان نیست، یک انجمن نیست. و فکر میکنم که احتیاج داره به اینکه هی بیشتر و بیشتر بشیم، برای خودمون بدونیمش، بیایم وسط، هرچی از میتونیم تأثیری بذاریم واقعا بذاریم. فضا هست، فرصت هست. من خودم خیلی کیف میکنم وقتی این اتفاق بیفته. مثلا وقتی پیام میگیرم از این آدما که ازشون درخواست ندادم، یه دفعه میگن امسال رو ما حساب کن، من کجا میتونم باشم. بعد من اصلا تو آسمونا مثلا میگم داره میشه، داره اون هدف محقق میشه. جالی. اینکه یک اتفاقی نیفتاده باشه و بقیه بگن چرا نیفتاده، حق دارن شاید چون تا حالا نیفتاده، ولی اینکه اتفاقی در جریان باشه و کسی دریغ کنه، اون دیگه فکر میکنم جای سوال داره که آقا هست چیزی و تو نیست. اگه باز برگردی عقب برگزارش میکنی؟ حتما 100%. خیلی به خاطر اینکه انرژی گرفتم ازش. چالش زیاد داره، خیلی شبانه روز من درگیرشه، ولی با همه اینها اصلا به این فکر نمی‌کنم که کنار بذارمش و واقعا اگه برگردم عقب دوباره اجراش میکنم، دوباره دوست دارم که باشه، چون واقعا جزء میگم قرهای من و آرزوهای من بود که کاش داشتیمش. الان تو همون کاشه ایم و دوست دارم برگرده عقب، مثلا دوباره نداشته باشیمش. مرسی از تو هفته تایپ تهران. امیدوارم ادامه دار باشم، چنان پرفروغ‌تر و بهتر و پیشرفته تر هر سال. مرسی. بیشتر از پارسال. بخوام برگردم به مقالات پژوهشی که راجعش صحبت کردیم. چرا مقالات پژوهشی تو حوزه تایپ فارسی اینقدر کم و محدودن؟ حالا من نظرم برعکسه، زیادن؟ محدود نیستن. چون مثلا ما برای همین هفته تایپ ما رو کردن پژوهشی بود، تقریبا برای خوانایی و روانخوانی و در واقع لحن‌ها و کاراکترهای حروف من یه چیزی بالغ بر 100 تا مقاله خوندم که خب خیلیه برای همچین موضوعی که انقدر دیتیل توی مثلا طراحی تایپ انقدر مقاله باشه. هی چکیده بخون، نتیجه بخون، ببین روش تحقیقش میخوره به درد بقیه یا نه. مشکلی که الان داریم که به نظر کم میاد به خاطر اینکه اینا منسجم یه جا نیستن، خیلی پراکندن و شاید لازم باشه ما یک فهرست مقالات داشته باشیم. یعنی یک نفری همت کنه بیاد یک فهرست مقالات بسازه، اینها رو بر اساس حالا ترتیبشون بذاره، بگه کجا دارن منتشر میشن، عنوانشون چیه، حتی خلاصه‌شون چیه، که هر کسی که دوست داره در مورد این موضوع اطلاعات بیشتر داشته باشه یه لحظه به اون فهرست مقالات رجوع بکنه، ببینه این مقاله رو کجا میتونه پیدا کنه. خیلی توی سرچ کردنم سرعت میده. اون حرفی که با هم زدیم گفتیم که یه سری ما وقت نمیذاریم برای اینکه بریم کار پژوهشی انجام بدیم، چون واقعا زمان بره اینکه من بیام بگردم حالا کجا میتونم مقاله پیدا بکنم. این فهرست مقالات چیزی که نداریمش و خیلی احتیاج هست الان. میدونم به زودی شکل بگیره. حس می‌کنم کار یه نفر نیست، یه کار تیمیه. تعداد زیادی نیاز داره که ولی مهم اینه که این اتفاق بیفته. ایده اولیه مقالات از کجا شکل میگیره؟ یعنی از یک خلا میاد یا از وضع موجود؟ ما اینو داریم روش پژوهش میکنیم یا نه یک خلایی داریم و نسبت این خلا ما میایم پژوهش رو انجام میدیم؟ برای من اینطوریه که هر جایی به سوال میخورم، بعد توی همون ارتباطاتی که گفتم با آدم‌ها دارم که شنواییمو کوک کردم نسبت به آدم‌ها،
توی همکارام که میشینم صحبت میکنی دفعه میبینم در مورد یه موضوعی دارن صحبت میکنن، بین چند نفر اختلاف نظره، بعد یا مثلا موضوع دقیق در موردش نمیدونیم، من همه اینا رو یادداشت میکنم برای خودم، بعد همه اینا رو مثلا سعی میکنم آرشیو بکنم که داریم مثلا این موضوعات هست، بعد سرچ میکنم در موردش، پیشینه‌شو در میارم که واقعا هست در موردش، نه اگه هست معرفیش کنم، اگه نیست توی لیست من باشه که برم سراغشون. یکی دقیقاً سوالای خودمه و سوالات افرادی که دارم باشون در تعاملم و میشنوم ازشون، شاید خودشون نرن سراغش و من برم سراغش. جالبه. میخوام ازت بپرسم که نقطه عطف توی کار کی به وجود اومد؟ کی یهو چشما چرخید سمتت و عاطف محمدی دیده شد؟ خاطرت هست اون روزو؟ به تایمش؟ آره دقیقاً با کویک استودیو بود. 98. و جایی که اعلام کردم که من برای چیز وایسادم تو همون کویک استودیو. نرم افزار محبوب تو بهمون معرفی میکنی؟ من یه نرم افزاری که بهش اعتیاد دارم ادوب ایلاستریتوره. هر چی یعنی بگیم مثلا سیستمت رو باز کن این کار انجام بده ایلاستریتور میاد بالا، اما دارم کنارش فونت لب رو از لحاظ اجرایی خیلی سعی میکنم باهاش دوست شم، یه ذره بهش تسلط بیشتری داشته باشم چون خیلی دقیق تره، خیلی اسمارته. ترجیح میدی بی پول باشی و اسمت بره توی تاریخ هنر یا یه آرتیست پولدار باشی؟ نمیشه آرتیست پولدار که اسمش تاریخ هنر همین رو انتخاب میکنم، ولی خب ما دو گزینه‌ای داریم. چون فکر کنم میشه وقتی کسی پول داره یعنی داره کار تاثیرگذاری انجام میده، داره کسب درآمد میکنه، داره دیده میشه. کسب درآمدش از طریقیه که اینطوری نیست دیگه. آها یعنی از کارش کسب درآمد نداره؟ آره. از راههای نامشروع دیگه ای داره. آها خب اونطوری نه. بی پول سخته واقعا، بی پول تاریخ هنر یا پولدار یا یه آرتیست پولدار. نه اگه قرار باشه اون شکلی مثلا از یه راه دیگه نه راه از هنرشه ولی اسمش نمیمونه، یعنی طرف که از این دنیا میره اسمش هم با خودش میره، حذف میشه. شاید اسم نه، من دوستم تأثیری که میذارم بمونه. اسمم نمونه ولی تأثیر بمونه، ادامه پیدا کنه. ازت میخوام که یک نفر رو به تایپوتک دعوت کنی رو به دوربین خودت و جای شما رو این صندلی میشین و مهمون بعدی ما خواهد بود. حتما. من میخوام دعوت بکنم از امیر مصباحی و امیر میخوام که دعوت رو بپذیری، خوشحال میشم به خاطر اینکه میدونم حرفایی داری که خیلی شنیدنیه، تجربه هایی داری که خود من خیلی دوست دارم ازت بشنوم، بنابراین خوشحال میشم که این دعوت رو بپذیری. بسیار عالی. ما هم از آقای مصباحی عزیز دعوت میکنیم که جای شما روی صندلی بشین و در تایپوتک بروشون بازه. ممنونم ازت فاطمه جان. سلامت باشی. من ممنونم از شما. واسه افتخار بود حضورت. ما یک هدیه برای شما در نظر گرفتیم از طرف جیب تقدیم میشه به شما. یک دفتریه که امیدوارم قلمت به خوشی و اتفاقات مثبت روش بچرخه. یک دنیا ممنونم. ممنون از شما. خیلی ممنون. متشکرم. مرسی. ما تقدیم به شما خیلی می‌کنیم. متشکرم. ممنونم. از مجموعه جیب هم تشکر میکنم. عالی. مرسی. متشکرم از شما. مرسی از شما. یه صحبت نهایی کنم با شما که چند روز پیش خبر میخوندم که قرار پادکست بشه، پادپخش یا یه ویدیو پخش، همچین اسمایی. حالا پادپخش یا پادکست یا ویدیوکست یا هر اسمی که داره نیاز به حمایت داره، با لایک و سابسکرایب و شیر و این صحبت‌ها. ازتون خواهش میکنم که این کارا رو انجام بدین چون این کارا باعث میشه که ما فعالیتمون ادامه دار باشه و یه دلگرمی خیلی بزرگه برای. مرسی که تایپوتاک رو دیدید. مرسی خانم محمدی از دعوتتون. ممنون از شما. از حضورتون دعوت که نبود ولی مرسی ممنون. متشکرم از شما. فدای شما. متشکرم. روز شما بخیر. مرسی از دعوتتون. محمدی خیلی فضای جالب و جذابیه. متشکرم. شب اختصاصیه برای اینکه ما خودمون باشیم. عالی. بهتر بهانه است برای دیدن کارا
از کجا شروع کنین کارا رو؟ خب ببین کارهای من چند تا هیته داره، یعنی یه بخشش پژوهشیه، یه بخشش که کلا اجراییه، یه بخشش هم طراحی تایپه. حالا نمیدونم از هر کدوم بگین شروع کنیم. هر کم که شما مایل باش. من فکر کنم با طراحی تایپ تو استارت بزنیم و بعد بریم سراغ مقالات. بسیار خب من از فونت ها که شروع بکنم، خب من کلا 2 تا فونت دارم، یکی دیباج یکی نورا که اینا سابقهشون خب برمیگرده به زمانی که من دانشجو بودم. بعد اینکه خب دیباج برای من خیلی جذاب‌تره، یه پروژه خیلی جذاب‌تره چون یه عقبه و یه تاریخ خیلی جذابی در خود من داشته. تو مسیری که اومدم تا بهش رسیدم تا الان شد دیباجی که الان داره فروش میره، خیلی از آدما نظر دادن، خیلی تغییرات روش اعمال شده، بر همین خیلی جذابه، جایزه گرفته، یه جورایی باهاش بزرگ شدم با دیباج. عالیه. چه سالی استارت خورد دیباج؟ دیباج پروژه کارشناسی من بود، پایان نامم. سال فکر میکنم که 91 دفاع کردم و تمام شد، نهایی شد. ولی خب از 91 تا سال 99 که بخواد منتشر بشه اصلا یه سری اتفاقا افتاد کلا که من دیگه نمیخواستم تو حوزه تایپ باشم. بعد از اینکه سال 99 اومدم دیگه خیلی دیباج تغییر کرده بود و خیلی اتفاقا افتاده بود و دیگه بعدش بر اساس اون تربیتی که داشت گفتم الان وقتشه که تازه ببینیم با هم که آره مثلا اتودای اولیه‌شو که ببینیم، خب اینا مثلا بیشترشو سر کم تاریخ بزنم. مثلا سال 91 آخرین پوستیایی هستش که دیگه داشت میرفت برای اجرا، برای اینکه بره برای پایان نامه ارائه بشه. خب دیباج اولش خیلی چیز بود، کرسی‌های بلند داشت، خیلی هیجانی بود. اون موقع تازه اولین پروژه من بود، انگار که مثلا اون هیجانی که تو اون سن و سال داشتم نشونش میدادم. ولی خب اینجا تو سال 91 که رسیده یه ذره ملایم‌تر شده. اگه بخوام نشون بدم که اوایلش چی بوده، از این وکتورها شروع کنیم مثلا ببینید به مثلا چقدر منحنی داشت، بس خیلی کوتاه و فشرده بود توی همه اینا همین شکلی. بس خیلی مثلا کنتراست خامتی زیاد بود. یواش یواش انگار که من خودم سنم که داشتم فعالیتم متعادل‌تر می‌شدم یاد می‌گرفتم اینم یه ذره آرومش کنم. پختگیه داره تو فونت اتفاق. آره مثلا این فرم سین اصلا خیلی عوض شد. کاملا متفاوت شده با دیباجی که ما الان داریم می‌بینیم. خب اینو یواش یواش اینطوری که حالا مثلا تاریخ‌های مختلف اومده ببینیم، مثلا این خیلی نزدیک‌تر به دیباجی که الان داریم می‌بینیم. مثلا توی دومین سری که کلاً ادیت شد برای پایان نامه داره هی لطیف‌تر میشه، منحنیاش داره کروا داره درست‌تر میشه، شکستگی‌ها کمتر میشه. جالب. ولی خب در نهایت هم میخوام یه کوچولو نشون بدم که چی در اون موقع چی بود توی پایان نامه. یه همچین چیزایی بود که سبب نوبه اولین جایی بودش که سال 92 من ارسالش کردم که دیده بشه. بعد اونجا دیپلم افتخار گرفت. خب مثلا برای اون سال برای من خیلی جذاب بود که همچین چیزی شده که دیده شد دیباج. این چیزایی که توی پایان نامه روی دیوار رفته بود. بعد اون موقع این هنوز فونت نشده بود و اینا رو دونه دونه من میچسبوندم که مثلا یه متن اینطوری بنویسم. هنوز فونت نبود، خیلی نمیشناختم. ولی مثلا اون موقع اینقدر لیگیچر داشت، یواش یواش لیگیچرها حذف شد از توش. سر اینکه خب همون کرسی‌ها وقتی متعادل شد و نام درست شد. جالب. تجربه مشابه دارن همه بچه‌ها در ابتدای مسیر. ولی نکته‌ای که از اهمیت داره من این پختگی که در طول این سال‌ها اتفاق افتاده. شاید عجله‌ای که بچه‌ها میکنن تو انتشار فرصت پختگی رو بگیرن. اصلا دیباج با اون پخته شدن دیباج شده. البته یه چیزی هم خیلی هم نباید این زمان ببره. برای من خیلی زمان برد. 7-8 سال فکر کنم زمان طولانی. بعد اینم یه جاهایی مثلا اون زمان این فونت شاید خیلی جذاب باشه و کاربردش بیشتر باشه، ولی وقتی میرسه مثلا سال 99 دیگه اینطوریه که اصلا علایق عوض شده، سلیقه‌ها عوض شده، بازار چیز دیگه میخواد، تازه داره اینو منتشر میکنه. خیلی ریسکی میشه که اصلا میگیره اصلا طرفدار داره یا نه. یه مرز باریکی بین پختگی و بیات شدن. بعد بدونم که کی اینو ارائه. یادم که نورا بود که پروژه نورا مال پایان نامه ارشد من بود. اون موقع دقیقا بازم همین بحثی که گفتیم که بیات شد تا رسید به بازار،
اون موقع هنوز داشت تاهما استفاده میشه. ما اصلا فونت وب نداشتیم. بعد یه چالشی هم که داشتیم که منبع هم نداشتیم که اصلا من میخوام فونت وب طراحی بکنم چه ویژگی‌هایی داره این فونت. اینطوری بود که اصلا به من گفتن هر چی خودت میدونی، ما اصلا نمیتونیم راهنماییت کنیم توی دانشگاه. و بعد این شکلی هی از این و بپرس از اون و بپرس، من باید چیکار کنم، نمونه‌های مثلا خارجی رو ببینید. ولی سوالی که برام همش بود که چرا تاهما این شکلیه، یعنی واقعا ما نمیتونیم ویژگی خط فارسی رو ببریم توی اون شرط پیکسلی، چرا تناسب نداره. و در نهایت فونت نورا که طراحی کردم هی تست گرفتن توی پیکسل های مختلف، توی رزولوشن های مختلف. و نهایی که شد، پرزنت که شد دیگه، پایان رو تموم شد، این هم همینجوری موند. و وقتی اومد که دیگه ما فونت های وب داشتیم. آره اینم یکی از نمونه هایی که من خیلی دیگه وقت تلف کردم براش. ولی خب این مسیر انگار باید طی میشه، یعنی مسیر رسیدن فونت متن شاید به وب یا چیزایی که قبلا کسی سراغش نرفته سراغ فونت وب توسط شما انگار طی شده این بس. آره ولی خب هیچ اصلا در مورد صحبت هم نکردم دیگه، یعنی پایان نامه بود و یه مقاله بود و در نهایت هم یه فونتی که خروجی نداشت. مثلا این الان نمونه هایی که خود من زیر نظر آقای جباری بود توی دانشگاه که مثلا اصلاح می‌کردن، بازم اینطوری بودیم که هر چی رو دارم اصلاح بهت میدم یه تست بگیر ببین که توی پیکسل ها چه شکلی میشه. من نمیدونم مثلا چه اتفاقی براش، یعنی کاملا پروژه آزمون خطا پیش رفت. دقیقاً. یعنی هر دونه حرفی رو که مثلا اینطوری بود که این تناسبش به این نمیخوره، برو تست بگیر ببین چی میشه. بعد تست میگرفتیم مثلا خب اینو من اگر ضخامتش رو عوض بکنم اینجا سیاهی میده، این پیکسل نمیتونه خاموش روشن بشه. بعد دوباره مثلا خب پس اینو همینجوری نگه می‌داریم. حرف بعدی خیلی یه ذرم طول کشید. آره مثلا حالا نمونه‌های شکلی که دیگه داشت نهایی میشد، ولی بخوام که اسکنا رو نشون بدم نورا عرضه نشد یا عرضه شد با فروش؟ تو اون تایمی که طراحی شده بود نه. اونم موند تا سال 98. من اینطوری اسم میکنم حتی اگه منتشر هم نمیشد این مسیر آزمون خطا میتونه به بچه‌ها کمک کنه که دیگه اونها این آزمون خطا رو نداشته باشه، یعنی انگار رسالتش رو انجام میده حتی اگه منتشر هم نشه، که یک آدمی این مسیر پیکسل شدن فونت رو رفته و تو که میخوای این کار رو شروع کنی از اول میتونی از تجربهش استفاده کنی و دیگه این مسیر رو دوباره تکرار نکنی. آره یکم هم الان شرایط عوض شده، خب خیلی کیفیت اسکرینا بالا رفته دیگه، مثلا اون داستانو نداریم که بعد خود من گیر کرده بودم که مثلا تاهما اینها رو رعایت کرده که تو پایین‌ترین رزولوشن بهترین وضوح رو داشته باشه. و من نگاه می‌کردم این ذهن من گیر کرده بود که خب پس منم باید همین مسیر رو برم که بهترین وضوح داشته باشه. بعدها به این رسیدم که نه بابا اصلا اینا خیلی مهم نیست، من وقتی دارم نتیجه رو می‌بینم توی مثلا 14 پوینت خیلی اذیت نمی‌کنه. ولی خب این مسیر رو رفتم تا به این رسیدم که همچین اتفاقی افتاد. ما دو تا پروژه فونت داشتیم از شما و میدونم که کار پژوهش انجام میدید، مقالات زیاد، چیزی هست که ما ببینیم که چه اتفاقی افتاد؟ من یه سریاش آره دارم که بهتون نشون بدم، ولی اینکه بگم از کجا اومد اصلا این نگاه پژوهش، اینم من این شکلی دسته‌بندی میکنم با آدم‌های مختلف که کار میکنم. مثلا شاید بعد نباشه مثلا به جای اینکه تاریخ بزنم چه اتفاقی افتاده، علاوه بر تاریخ اون آدمی هم که حالا توی توسعه کمک کرده، توی دیزاین یه دستی برده و اینا می‌نویسم که مثلا توی ثبت بشه توی یه چیزی توی مقاله ها 2 تا قصه داره. یکی این که من موقعی که شروع کردم به طراحی سنم خیلی کم بود، یعنی دوره هنوز خودم دانشجوی مثلا ترم 3 کارشناسی بودم، معرفی شدم گفتم برو درس بده توی دانشگاه دیگه و بچهای کارشناس. و بعد من اینطوری بودم که اولش خیلی مضطرب بودم که الان من چیکار، من خودم هنوز دارم یاد میگیرم و اینها، ولی خیلی برای من تجربه جذابی بود به این خاطر که سوال‌هایی که از من می‌پرسیدن میرفتم دنبالش که پیدا کنم جواب چیه. واقعا چالشی بوده برای یادگیری مجدد. آره یعنی من داشتم کمک می‌کنم یه سری آدم رشد کنم، اونا کمک می‌کردن که من رشد کنم. بعد رسیدیم به یه جاهایی که من سوال می‌پرسیدم از خیلی اینطوری بودن که خب ما نمی‌دونیم جوابو، برو بگرد پیداش کن. و منبعم نداشتیم خیلی، مثل الان خیلی نبود. بعد مقاله ها خیلی کم بود. بعد من اینطوری بودم که دوباره آزمون خطا، دوباره چه شکلی میشه و اینها پیداش کنیم. و در نهایت این شد که من پژوهش رو انتخاب کردم. گفتم برای جواب دادن به سوال خودم باید یه کاری بکنم، برم دنبالش پیداش کنم.
و برسم به اینکه حتی این آزمون خطایی که داره میشه رو یه جایی مثلا داشته باشم، سوالم رو داشته باشم و این رو گسترش بدم و بخوام منتشرش بکنم. در نهایت رفتم سراغ پژوهش و الان چیزی که دارم میبینم این که خیلی خوشحالم که دیزاین رو دارن کنار پژوهش تعریف کنن. تو تمام دنیا اینطوری شده که باید اینا لازم و ملزوم هم دیگه باید باشن و این خیلی خوشحالم، چون قبلا این شکلی نبود. مثلا اینطوری بود که مثلا پژوهش به چه دردی میخوره، چرا داری وقتتو تلف کنی، دیزاین کن خودت یاد میگیری مثلا چه اتفاقی داره میفته. ولی الان خیلی عوض شده. داستان دومش هم این بودش که من یک زمانی اصلا داشتم مهاجرت فکر می‌کردم و خیلی هم براش تلاش کردم. رسیدیم به یه جایی که دیگه جوابم بگیری کلا به خیالش شده که اینجا میمونم. بخاطر همین فایلی که الان دارم می‌بینید نوشته مهاجرت تحصیلی همچنان با همین سیوه، تمام مقاله‌هامو، تمام اتفاقایی که دارم حالا هست توی حوزه پژوهش و سخنرانی و اینا تو همون مهاجرت تحصیلی است. و دیگه این همش هستی، عوضش نکردم که بمونه. همیشه تو یادم که یک روزی اینا از اینجا شروع شد. جالب. نیت مثلا این شکلی بود. توی پژوهشام بخوام شروع کنم، من یه نکته بگم قبل پرزنت شما، این که آدمای شهید به شما خیلی کمرخواه اومد، این که خودشون دنبال جواب سوالاشون باشن. معمولا منتظریم همه تا یک نفر جواب سوالو پیدا کنه ما بده و ما راهو ادامه بدیم. و این پیدا کردن جواب سوال سوخت داره، خستگی داره، اتفاقات زیادی داره، آزمون خطا داره و کم شدن از عمر آدم. ولی اینکه یه نفر اینو به جون میخره که این کارو انجام بده که بقیه این اتفاق براشون نیفته، از اون خیلی ارزشمنده. دم شما گرم. سلامتش. ولی من واقعا پیشنهادم به همینه که دنبال، چون بیشتر تو ذهنت میمونه و بعد یه تأثیری هم داری میذاری تو اون حوزه که داری کار میکنی که بقیه دیگه اون مسئله رو نرن تموم شن اونجا، از اینجا به بعدش ادامه بدن. چون مثلا ممکن وقتی من منتشرش نکنم، وقتی درگیری من خانه‌ای روانخوانیه و نمیدونم چی کار باید کرد، میرم سراغش و منتشرش میکنم، نفر بعدی از اینجا به بعد شروع میکنه یه چیزی روی این اضافه میکنه. اگر که نرم سراغش که همینجوری داریم مسیر میریم جلو، اصلا نمیدونیم درست و غلط چیه. از کجاش بگم پژوهشمو؟ اولش که همون پایان نامه ارشد من بود، در مورد فونت تاهما بود که دیگه خیلی قدیمی شده، اون دیگه خیلی چیز نمی‌کنم. ولی یکیش یه چالشی ما توی پروژه داشتیم، مسئله روانخوانی روی صفحات اسکیم بود، روی وبسایت ها بود که اصلا مخاطب داره چجوری میخونه. بعد من قبلش مقاله‌ای داشتم در مورد اینکه روی کتاب داره چجوری میخونه و اینو تست کرده بودیم، واسه اینم آیا داره روی صفحات اسکرین هم همین شکلی میخونه یا اصلا کلا مدل عوض میشه. جالب. بعد معمولا تو اینجور پژوهش رو باید آزمون طراحی بکنی. بعد خود این پروسه خیلی زمان بره که چون باید همه اینها آسیب شناسی بشه، ببینید پروژه داره جواب میده یا نمیده، اعتبار سنجی بشه آزمونه. بعد شروع بکنی از آدم‌هایی رو بخوایم، مثلا ما توی صفحه آراییامون خودمون کار نمی‌کردیم، میدادیم به کسی که صفحه آراست یا کسی که طراح وبه، میگفتیم که این رو اونطوری که تو میبندیش ببند. آره، که من تمام متغیرها رو کنترل بکنم، چیزی که همه مردم باهاش سر و کار دارن رو ببینن، نه که من از خودم یه حاشیه‌ای بذارم، مثلا یه تعداد متن، تعداد خطای سطرهایی رو بذارم که اصلا تا حالا باهاش روبرو نشده. این اعتبار سنجی میشد و بعد میره که حالا اینم شرکت کننده هامونم بعد نیست ببینیم که اینو توی مدرسه اینورس انجام دادیم، با همکاری مدرسه اینورس بود. برای من خیلی جذاب بود که برای اونها هم جالب شد، گفتن ما همراهی میکنیم که اینو به نتیجه برسونیم. یه فراخوانی دادن نزدیک به 32 نفر اومدن که هر کدومشون تقریبا 5 تا متن رو میخوندن، همه چی ثبت میشد، تایم خوندنشون، ویدیو ازشون ضبط می‌کردیم که تعداد پرسنتاشون رو بشماریم که آره چقدر مکس دارن توی اون متن، توی متغیرات مختلف. بعد همه اینها ثبت میشد و در نهایت هم تحلیل داده می‌کنیم دیگه. الان تحلیل داده هاشون فکر کنم اینجا داره یه همچین چیزی. اول میانگین ها رو میگیریم که مثلا داره هر فونتی داره چه تفاوتی ایجاد میکنه مثلا توی سرعت خوندن. و بعدش میاد که حالا با آزمون تیم و 4 سال در بیمارزین ها با آزمون تیم معیار سنجی میشه، سطح بحران رو میبینیم که ببینیم چقدر به اون سطح بحران نزدیکه.
و آیا داره تاثیر معناداری ایجاد میکنه یا نه. این پروژه رو گفتم به این خاطر که ما این همه راه رفتیم. 2 بخش داشتیم پروژه. یه بخشش که سرعت خوندن خستگی چشم بود، یه بخشش برای فاصله سطرها بود. می‌خواستیم تنظیم بکنیم ببینیم فرمول از توش میتونیم در بیاریم که بگیم بهترین فاصله سطر روی صفحات ببینیم. همه کارا انجام شد، اعتبار سنجی انجام شد. یه متغیر رو هنوزم نمیدونم چی از دستمون در رفته بود که اومدن تمام 32 نفر همه چی ثبت شد، تحلیل شد، اومدن هیچ تأثیری تو هیچ چی ایجاد نکرده. بعد اینطوری بودیم که مثلا مگه میشه مثلا یه سطر اینقدر سطر رو به هم نزدیک باشن؟ میانگین داره نشون میده سرعت داره تغییر میکنه، پیش‌صدرها کاهش پیدا میکنه، ولی تاثیر معنادار نیست. یعنی که من هر چقدر فشرده بکنم باید تغییر تو مخاطب ایجاد نمیشه. اینو فهمیدیم یه جای کار مشکل داره که هنوز من دارم میگردم توی تستامون ببینیم چی کار میتونیم بکنیم. شاید متن بعد افزایش پیدا بکنیم مقدارش، ببینیم حاشیه‌ها رو بعد درست محیط به سطر رو بعد متفاوت باشه، نوع نوشتار متن بعد عوض بشه. اینو آره یکی از چیزایی بود که اینجا به شکست خورد. آره نه شکست نیست، میتونیم اینو تعریف کنیم به عنوان یه سوال که بقیه دنبال این داستان باشن که آره چطور میشه اینو حل کرد. یکم مثلا سختی اینطوری داره، اینایی که منبع خاصی نداره و تو میخوای تازه شروعش بکنی و خودت یک نظریه رو اثبات بکنی، توی اون آزمون ساختنه ممکنه یه اشتباهی پیش بیاد و یک پروژه رو تا انتها رفتی کلا نشد، بریزیم کنار، دوباره از اول دوباره فراخوان بده، دوباره تست طراحی کن. متوجهم. شبیه به کیمیاگریه دیگه، شما یه کاری دارید انجام میدید نمیدونید که اون به سرانجام میرسه شکست میکنه و بعد این شکست هست که اون اتفاق اصلیه در هم میخوره. یه چیز جذاب دیگه هم بر من بود، اولین باری که من داشتم یک موضوعی رو مطرح می‌کردم که موانع RSI داشته باشم که بین‌المللی بخوام این رو منتشر بکنم. خب قطعاً استانداردهای ما فرق داره با مقالاتی که حالا داره توی نشریه بین‌المللی چاپ میشه، مثلا اونایی که Q1 تا Q4 هستن، یعنی کوالیتیشون این رنجه خیلی سختگیرترن. بعد ما هم خیلی اینطوری که من حتما میرم یکی یا Q1 یا Q2، من اینو میتونم مثلا چیکار بکنم و اصلا تجربهشو نداشتم که من در مورد نستعلیق کاری رو انجام دادیم که از اون تفاوت‌ها من میتونم بپرسم اصلا آره. یه تفاوت داره. یکی این که خیلی روی موضوع حساسن که موضوع خیلی جدید باشه، البته تو ایران هم اینطوری هست ولی خیلی چک نمی‌کنن، اونجا خیلی میگردن پیداش بکنن که آیا داشتیم این رو یا نه. بعد اینطوریه که روی نگارش خیلی حساسه، اینکه چکیدت واقعا چکیده باشه، اینکه نتیجه گیری درست نوشته شده باشه. تو اینجا اینطوریه که یه چکیده‌ای داریم، حالا هر کی یه مدلی داره می‌نویسه، هیچ ایراد خاصی هم نمیگیرم، ولی اونجا اینطوریه که تعداد باید مشخص باشه، تعداد لغات دقیقاً توضیح داده باشی که چیه، یعنی من چکیده رو میخونم به عنوان داور سریع بفهمم کلیت این چیه و اینو مثلا توی یه پاراگراف توضیح بدی که نتیجه‌ام چیه، از کجا شروع کردم و این رو اگر که مثلا با یک سوال مطرح بکنید تا اینکه سوال جاش تو چکیده نیست بعد برید تو مقدمه، یعنی نگارشون اینقدر درگیرشن که این بعد اصولی نوشته بشه. بعد اینکه پیشینه‌ها رو دقیق چک میکنن دونه دونه که مثلا داری چیکار میکنی، بعد اصلا ربطی داشت به چیزی که تو گفتی یا نه. حتی روی اینکه خب ما مثلا اینطوری بود که همش فارسی نوشته بودیم، قرار بود به زبان انگلیسی باشه و باید اصطلاحات درست نوشته میشد. یه جاهایی مثلا به نگارش ما گیر دادن که جمله بندی درست نیست، یعنی یه نیتیو اینطوری نمیگه. بعد که ما رفتیم سراغ یکی از دوستانم که همراه شد، شروع کرد اون ادیت کردن و اصلا کلا یهو عوض شد. بعد آره مثلا اون که اوکی دادن. یه ذره ایناش مثلا برامون خیلی تجربه جذابی بود که یه همچین چیزی رو تونستیم در واقع چاپش بکنیم. در واقع میگم توصیه هم به بچه‌ها هست که اگه قراره مقاله آیسایی بنویسن این نکات رو بعد نظر داشته باشن پیش از شروع کار یا در حین کار. آره حتما، یعنی حتما یه آموزشی ببینن درشون. خیلی مثلا من خودم
اولش با اون چیزی که تو ایران بود نوشتم و رفتیم جلو و یواش یواش مثلا از این برنامه پرسیدم که اینا چه شکلی، هر کی میخونین چی نوشتی و اینا، که بعد ارسال کردیم بازم ریوایز خورد که آره مثلا اینجا بازم مشکل داره، که خودمون یواش یواش تو یاد گرفتیم. ولی خب در نهایت هم کیلتو بود دیگه، نشریه که فرستادن اولین آیسته بعد نیست برای شروع خود. آره مثلا همه میگفتن تو از فور شروع کن حالا میرسی، ولی کیلتو را تونستیم. حالا یکم دیر شده ولی تبریک ما رو پذیرا باشین. آره این در مورد نستعلیق بود که اصلا داشتیم میگفتیم که خب این متن بلندی که با نستعلیق نوشته میشه درست نیست، به چه دلیل، چه مشکلاتی توی خوندنش وجود داره، توی روانخوانی هستش. که حالا مثلا همین تنظیم کردن تصاویر هم خودش خیلی براشون حساس بود که دونه دونه هر چیزی که در توضیح میدی من عیناً باید توی تصویر ببینم، کلی نباید باشه تصویر. ولی خب مثلا من مقاله هایی که پژوهشی که توی ایران مثلا میفرستن خیلی کم پیش میاد به تصاویر مثلا بخوان ایرادی بگیرن، خیلی دقیق بشه روش. ولی اونجا اینطوریه که در اینی که گفتی تصویر شماره این من تو این تصویر نمیبینم یا خیلی گنگه، اینا جزئیات رو باید اشاره کنیم. چیزی که نوشتم این که یک مطالعه در واقع مقایسه تطبیقی بود روی قوانین تایپست توی نستعلیق که در نهایت میرسید به اینکه این نمیتونه باهاش متن طولانی بنویسیم. فکر کنم دیگه همینجا مقاله ها رو چیز کنیم. عالی بود تا اونجاش. آره بریم سراغ اگه موافق باشین که چیزی که مربوط به مقاله ها بود، موضوع سخنرانی ها. حتما شاید میدونم که یاد طولایی داشتین در سخنرانی‌های بین‌المللی و داخلی و برام خیلی هیجان انگیزه که بدونیم ماجرای این سخنرانی‌ها چطور بوده و پشت صحنه چه اتفاقاتی رخ داد. حالا تا این باز بشه، من قبل از اینکه سال 2020 دقیقاً سالی بود که کرونا اومد، من تا قبلش خیلی ایمیل میزدم به کنفرانس‌ها و به این رویدادهای بین‌المللی، میگفتم که من نمیتونم بیام به خاطر شرایط ویزایی که دارم و طول میکشه این پروسه، اصلا تایم شما تموم میشه تا من میخوام برسم، میشه من آنلاین بیام یا ویدیو بفرستم و اینا. همه اینطور جواب میدادن که اصلا ممکن نیست همین چیزی، ما همین چیزی رو نداریم. تا اینکه رسید به کرونا کلا همه چی آنلاین شد و اصلا اینطور شد که خب الان دیگه میشه چیکار کرد. که یادم سحر افشار یک استوری گذاشت که ایتایپای اولین رویدادی بود که گفت من آنلاینم، حتی میتونی به زبان مادریت صحبت کنی، هیچ محدودیتی دیگه نداره. جالبه. آره از هر جای دنیا میتونی باشی. ایتایپای آل اوور بود که از هر جای دنیا میتونی باشی با هر زبونی که دلت میخواد صحبت کن و اینجا خودمون زیرنویس و اینها رو اوکی میکنیم. حالا من انگلیسی ترجیح دارم همچینی باشه که بتونم ارتباطاتمو نگه دارم و اولین باری بود، اولین تجربه بودش که من شروع کردم فرستادن و فکر می‌کردم خیلی باید پژوهشی باشه، خیلی باید یه استانداردی عین همون مقاله هایی که مثلا می‌فرستیم ISI باید همون شکلی باشه. و دیدم نه خیلی همش کول‌تره، همه دارن میان تجربیاتشو فقط میگن. ولی آره یه تجربه اکسپریانس محور بوده که فقط بیای از پروسه که طی کردی توضیح بدی. خیلی مثلا بگی که من چی کارا کردم، کجاها رفتم، چی شد اصلا پروژه. که آره مثلا یادم اولین باری که این منتشر شد در خیلی جذاب بود که تو اینجا چی کار میکنی و اینها، بالاخره شد. رویداد بزرگه ایتایپیز. آره واقعا باعث افتخاره. دم شما گرم. من خودم فکر نمی‌کردم، مثلا دیدم خیلی راحته، یعنی وقتی یک موضوع پژوهشی براشون میفرستی که دغدغه‌شون باشه خیلی راحت اکسپت میکنن. به صورت فراخوان اتفاق افتاد که آقا ما قرار این رویداد برگزار شه، شما بفرستید ما بررسی کنیم و جواب بدیم. بهتون چقدر زمان برد این پروسه بررسی؟ و معمولا 3 ماه طول می‌کشه تا باید بگن که اکسپت شد. 3 ماه قبل از رویداد، قبل از اینکه اعلام بکنن که یعنی فراخوان رو میدن ارسال میکنی، 3 ماه طول میکشه که بگن که شما اکسپت شدی و میگن صداشم در نیار تا خودمون اعلام بکنی و حالا تو برسه به اون پروسه‌ای که بخوایم حالا حضور داشته باشیم. یا خودش هم 2 ماه طول میکشه که مثلا خودشون بخوان دونه دونه منتشر بکنن و آماده بکنن و فراخوان بدن. که بازم من امسال هم اینطوریه که اگر دارن فراخوان 2025 رو میدن، اگر اینطوری باشه که شرایط آنلاین نداشته باشن، باز من باید آره که پروسه ویزا دادن ما مثلا 6 ماه طول میکشه، ولی کل پروسه این رویداد 6 ماهه که بخوای بری و اینا یه ذره سخت میشه. ولی فکر میکنم بعد کرونا این سختگیری رو برداشتن دیگه. یه آره گفتن هم میتونید آنلاین باشید،
هم میتونه حضوری باشه. یه ذره سخت بود، مثلا من خودم ترجیح میدم حضوری برم به خاطر اینکه ارتباطات خیلی رو در روی با آدم‌ها، مثلا همین دوستایی که تو همین آنلاین پیدا کردیم خیلی جذاب بود برای من که مثلا همونجا این صفحه که باز شده بود، کامنتایی که داشتن میذاشتن، ایمیلمو که گذاشتن با من در ارتباط باشین و شروع کردم جای ایمیل گرفتن. بعد با یه سری آدم‌های آشنا شدم که ارتباطم مثلا خیلی دوست داشتم باشون ارتباط برقرار بکنم، ولی خودشون اومدن که داری چیکار می‌کنی توضیح بده. بعد هنوزم با هم میگه مثلا در ارتباطی مثل نادین شاهین مثلا باش در ارتباط بودن، یا مثلا نادا عبدالله که الان خودش توی ایتاپی جز هستش، جز سیاستگزاراست یا تیم اجراییشونه و اونو با هم میگه خیلی صحبت می‌کردن که تو کشور شما داره چه اتفاقایی میفته، ما مثلا آموزش‌های این داریم، شما چی دارید؟ من اینطوری ما هیچی نداریم. من یعنی هیچی نیست، نه ما هیچی نداریم، مثلا فقط دانشگاه است، تک و توک یه سری دارن آموزش میدن. بعد از اون شروع کردن که نه ما داره از آمریکا برای ما مثلا استاد میاد توی دانشگاهمون مثلا آموزشات خیلی حرفه‌ای داریم می‌بینی، بازم بور داریم به خاطر اینکه خیلی دارن لاتین به ما آموزش میدن، عربی لحنش حفظ نمیشه. خب پشت باهاتون که شما یه پله جلوترین، ما اینم نداریم هنوز. آره خیلی بستر اینجا خامه، حالا هم مثبت هم منفی که اینکه بستر خب خامه. استارت خیلی از کار تو ذهن من این شکلی بود، یعنی با ارتباطی که با این افراد داشتم که هر سالی که مثلا آنلاین من حضور داشتم، یه سری که هم حضوری بود هم آنلاین، برای من دوباره دایرکت میفرستادن که کاش بودی میدیدیمت. بعد دوباره مثلا شروع کردن حرف زدن که تو داری چیکارا میکنی، اونجا چه خبره، من میگفتم من مثلا در جریان این هستم و اینها. جالبه. و ارتباطی که شما برقرار کردید فکر می‌کنم میتونه به بقیه بچه‌ها کمک کنه از طریق شاید هفته تایپ تهران که بچه‌ها هم وصلشن به فضای خارج از ایران. یکی از نیتامون این هست که بتونیم این رو یه ارتباطی بسازیم که دیگه فقط محدود به ایران نباشه، کلا تایپ فارسی و عربی رو بخوام همه با هم در تعامل باشیم. ما از فضای ایزوله بیایم بیرون و بگیم که چه اتفاقی داره. دقیقاً. یه ذره الان تلاشمون اینه که هم تو همین فضای ایزوله نتورکمون قوی‌تر بشه، ارتباطمون بهتر بشه، بعد بریم بیرون از ایران. ان شاءالله. چرا که نه، امیدواریم. آره ولی پیشنهادم بازم این هستش که توی این کنفرانس‌ها برای خود من چیزی که نتیجه‌ای که داشت این که ارتباطاتم خیلی گسترش پیدا کرد. این که مثلا من یه سری چیزا رو برای خودم داشتم یا هنوز تو ایران بود ولی دیگران فهمیدن که تو داری این کار انجام میدی و حتی پروژه‌های مشترک که داشتن، افرادی که داشتن اونها رو تو تایپ عربی هم انجام میدادن اومدن مثلا سوال پرسیدن یا مثلا یه ایده گذاشتن رو پژوهش که این فونت رو دیده بودی، برو مثلا در مورد اینم مثلا میتونی همچین کاری بکنیم، ما منتظریم ببینیم نتیجهش چی میشه. در نهایت من فقط سال 2021 بود که شرکت نکردم و 2024 2022 2023 هم همچنان باهاشون بودم. موضوعات رو بهمون میگین 2020 چه بود 2022 و 2020 که در مورد همون فونت وب بود. یعنی همون چیزی که در مورد تاهما گفته بودم، اینکه چطوری ما میتونیم که ویژگی‌های خط حالا مثلا اون چیزی که تو خوشنویسیمون هست رو ببریم توی فضای پیکسلی و مطمئن باشیم که اصلا ربطی به رزولوشن نداره، مثلا میتونه خیلی با هینتینگ درست بشه، حتی اون چیزایی که خیلی گیره. و یه همچین چیزی در موردش صحبت کردم. یک سالش در مورد همون خانه روانخوانی بود که بفهم این باشه. آره در مورد عادت چشم مخاطب صحبت کردم که ما داریم از چه فونت‌های استفاده می‌کنیم، قبلا به چیا عادت داشتیم که مثلا نمونه‌های شکل تصویری بهشون نشون دادم. بعد یک عالمه اسکرین از این برای من دایرکت دادن که مثلا این تو ذهنشون مونده بود از سخنرانی که اینا رو دیده بودن. و در مورد هنر ایرانی گفتم که منحنی‌هایی که داریم و کربایی که داریم و توی همه جاها مثلا توی هنرمون هست، نمونه‌های چاپی اولیه بود. الان بچه‌ها دسترسی دارن به این سخنرانی؟ آره جای دیتا سی خود چون زیتاکی میذاره روی یوتیوبش، میذاره همه اینها رو هر سال. ما سعی می‌کنیم تو این گفتگو زیرنویسش کنیم که بچه‌ها بتونن دسترسی داشته باشن به مقاله شما. آره البته خودم چک نکردم که آخرین بار مثلا چیز کردن یا نه، ولی همیشه دارن این کار میکنن. آره در نهایت من عادت رو بررسی کردم که برای خودشم جذاب بود که فارسی زبان‌ها به چی عادت دارن. یکی هم که در مورد لحن حروف صحبت کردن که یه چیز جذابی هم که پیش اومد که خیلی از خب ایرانی هایی که توی کشورهای دیگه هستن دارن درس میخونن، اینها شرکت میکنن، بعد خب اسم من که اصلا یه چیز عجیب غریبیه که تلفظشون برای سخته. من هر سری مثلا چیزی میگم که یکی داره اصلاح میکنه اسمش اینه،
لهجه فارسی داره اون میگه یا یه ایرانی دیگه پیدا کردیم و بعد با هم دیگه بازم در سوژه. از لحاظ ارتباطات خیلی برای من خیلی کار کرده کنفرانس. علاوه بر این که خب نتیجه پژوهشم رو در سیان خیلی دیگه گذاشتم، ارتباطات زیادی هم ساخته. بقیه‌شون که هم شکلی هم تو ایران که یو ایکس شیراز بود باشون همراه بودن، سرور نقره‌ای سال 98 بود سخنرانی، اولین سخنرانی اونجا بود. دیگه هم دیزاین پرینسیپل رو ببینیم یا دیزاین پرینسیپل همون نتیجه همون نستعلیقه است. و یه چند تا چیز گذاشتم که همزمان که بر من دایرکت میفرستادن کسایی که داشتن منو میدیدن، حالا مثلا توی چیز بودن طرح عرب بودن، دایرکت میفرستادن که آره مثلا یه هم چیزی سید گرفته بودن، مثلا میفرستادن مثلا خیلی خوشحال شدیم ازش، با تو بعد سوال میپرسیدیم و با هم در تعامل بودیم. ولی همون نتیجه همون چیزی که در اون نستعلیقه با به تو مثل سخن تایپ میکرد چی؟ یه رویدادی بود که تو همون دوره کرونا آنلاین برگزار شد. متاسفانه یه 2 دوره بود و دیگه بعدش محو شدن دیگه نیست. دیگه بعدش که دیگه این کرونا که ذره کم رنگ شد اونم مثل که فعالیتشون کنیم و جوری بگشت. من هرچی میام تو صفحهش منتظر فراغ کنم چیزی از خبری نیست دیگه. اونجا با چه مقاله سخنرانی داشتیم؟ اونم در مورد لحن بود. آره لحن‌های حروف بود که حروف با لحن‌های مختلف رو صحبت میکنن. جالبه. حالا که اون فضای خارج از ایران رو تجربه کردید و مهمان بودید و فضای داخل ایران با یو ایکس شیراز، هم از تفاوتاش میخوام بپرسم ازتون و هم تجربتون در یو ایکس شیراز چطور؟ یو ایکس شیراز خب من یه تفاوتی که داره، من هیچ کدوم از اونها که بین‌المللی بودن رو حضوری نرفتم، همش آنلاین بوده، با هم فقط در مورد چت کردن و ایمیل زدم. ولی خب مثلا تجربه‌های حضوری مثل همون سرور نقره‌ای که اولین بار بود، مثلا یو ایکس شیراز خب خیلی ملموسه. اصلا یو ایکس هم 1 سالش آنلاین بود، پارسال که ما شرکت کردیم حضوری بود. خب خیلی فرق داره اینکه رو در رو آدم‌ها رو می‌بینی، سوال می‌پرسن، بعد سوال‌ها مثلا با هم ارتباط یه شکل دیگه است، کیفیت برگزاری رو می‌بینی، توی جو اون برگزاری هستی، نتورک خیلی قوی‌تر ساخته میشه. از لحاظ این ارتباط سازی این شبکه ارتباطی که بین آدم‌ها ایجاد میشه، خب حضوری خیلی فرق داره و خیلی خوش می‌گذره اینکه آدم‌ها رو از نزدیک ببینی و با هم دیگه تعامل داشته باشیم توی تایم استراحت و اینها. و خب هنوز میگم توی بین‌المللی هیچ وقت این اتفاق نیفتاد. خیلی جدی و رسمی فقط داریم ایمیل با هم میدیم، چت می‌کنیم و مثلا حرفا نیست یو ایکس شیراز چرا بیشتر برگزار نمیشه تو بقیه شهرها، یا چرا ما ایونت به این شکل انقدر کم داریم به نظرت؟ توی حوزه خب یو ایکس که فکر میکنم هست تو شهرهای دیگه طبق چیزی که خودشون میگفتن، ولی مثل که یو ایکس شیراز فعال‌تره نسبت به بقیه. در مورد حوزه تایپ که حالا مثلا هفته تایپ هم اومد، واقعا خیلی سخته برگزاری. آره خیلی چالش داره. بعد اینکه یعنی یه سری مسائلی که تو باید شاید همه رو با هم ندونی، وقتی واردش میشی میبینی همه داره در و دیوار میاد و تو آماده هیچ کدوم از اینها نیستی، باید مدیریتشو بکنی. یه جایی مثلا خود من میتونه بودم که عجب کاری کردم، داشتم زندگی میکردم اینها، ولی خب مثلا میاد وقتی نتیجه رو میبینی باز دوباره مشتاق میشی برای بعدش که دوباره سال دیگه بیان، چون همه مثلا خودم هم خیلی انرژی گرفتم. یکم شاید سخت بودن است، یکم قضیه مالیه فکر میکنم که اون درگیر که سخت ارتباط برقرار بکنی که حمایت مالی بگیری که بخوای همچین رویدادی رو برگزار کنی. و هزینه ها خیلی هم سنگینه، هزینه جا هست، هزینه افرادی که تیم اجرایی تن، تا حتی اگر مثلا بخوان داوطلبانه همراه باشن باز اینطوریه که تو باز هزینه جانبی دیگه داری و خیلی همه نمیشه اینطوری بود که بیا داوطلب شو، خیلی باید مرزوبش بکنی که مثلا همراه بشه. فکر میکنم که آره اینا حل بشه ما یکم ایونت های بیشتر خواهیم داشت تو ایران. قطعا اون مجوز گرفتنه بود، دردسرای مثلا بازدیدایی که میشه و اینها یه ذره اینا مثلا راحت تر بشه، بتونیم همراهی بیشتر داشته باشه و حتی تعدادش خیلی بیشتر میشه. امیدوارم تجربیاتون تا یه حدی مشترک بوده در تایپ و تایپ و هفته تایپ تهران. امیدوارم که این مسیر آسان‌تر شه
با توجه به نکته‌ای که شما گفتیم که جریان سازی بیشتر اتفاق میفته. ما مسیرهای جریان ساز خیلی کم داریم. و در واقع یک نفر که شروع میکنه بقیه اینطور میگن پس میشه. آره. فقط اون نفر اوله باید یه قدمی برداره. سوخت زیاد داره نفر اوله، ولی خب بعضی این وجود میخوام و ادامه میدن. آره. ولی شروع میشه دیگه. از اون خوبیش اینه که از اون به بعد شروع میشه. که دیگه اشا ممنون از اینکه وقتتون در اختیار ما گذاشتیم. ما یک گله ببینیم و دوره برمیگردیم ببینیم چطوری. مرسی.